بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و المرسلین و علی آله و صحبه اجمعین. بینندگان عزیز و گرامی شبکه جهانی وصال حق، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله سبحانه و تعالی را بی اندازه سپاسگزارم که بار دیگر این فرصت میسر شد تا در خدمت شما عزیزان باشیم با برنامه حجت بی حجت. و به دلیل بعضی از مشکلات ما یکی دو هفته نبودیم و گاهی من نبودم، گاهی حضرت مولانا سفر بودن یا مشغول بودن. به هر صورت دوباره به لطف الله سبحانه و تعالی در خدمت شما عزیزان هستیم با این برنامه و ادامه میدیم همون بحث بررسی 40 حدیث صحیح که خودشونو کشتن و بستن و 200 نفر مرجع و عالم و استاد دانشگاه و حوزه رو جمع کردن. 40 تا روایت صحیح آوردن در اثبات امام زمان خائن، جنایتکار، ظالم، تروریست و امام زمانی که میاد مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم رو خراب میکنه، کعبه مشرفه رو خراب میکنه، همسر و یاران رسول الله رو از قبرشون در میاره، اونها رو با آتیش میکشه، شلاق میزنه، 2/3 مردم دنیا رو میکشه، شکم زنهای حامله رو پاره میکنه، جنین اونها رو در میاره، سر میبره. خلاصه یک جنایتکار جنگی به تمام معنا از مهدی ساختن که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به آمدنش بشارت داده بودند. به فرزند رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم که از نسل ایشان هست و دنیا رو پر از عدل و داد میکنن. همیشه گفتیم که اینها در مقابل مقدسات دین مبین اسلام چیزهای وهمی و خیالی میسازن تا اسلام و دین رسول الله صلی الله علیه و سلم رو بدنام کنن. مانند همیشه در خدمت حضرت مولانا عبدالقدوس دهقان هستیم، استاد محترم علوم اسلامی، که من عرض سلام و ادب دارم خدمت حضرت مولانا. بنده خدمت جناب عالی و تمامی بینندگان عزیز و ارجمندی که منتظر این برنامه بودند و اکنون صدای ما رو میشنوند، عرض ادب و سلام و وقت بخیر دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و در خدمت شما هستم با مطالبی که در مورد امام مهدی هست. جزاکم الله خیر. البته یک نکته رو که من همیشه در این برنامه خدمتون عرض کردم و بازم تکرار میکنم که وقتی که ما امام زمان میگیم منظور ما همون بتی هست که من دون الله در مذهب شیعه اثناعشری یا بهتر بگیم در دین شیعه اثناعشری پرستیده میشه. این امام زمان غیر از اون مهدی است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به آمدنش بشارت دادن. حضرت مولانا ما دیگه 2 هفته نبودیم و شاید بعضی از بینندگان بحث‌های گذشته رو فراموش کردن و البته اینم یادآوری بکنم که خیلی از عزیزان ایمیل فرستادن و خواستن که این برنامه ادامه پیدا بکنه و ما این بحث 40 روایت صحیح که اینها آوردن در مورد امام زمان این رو همچنان ادامه بدیم. اگر یک مرور گذرا داشته باشیم به صحبت‌هایی که شده، خاصتا آخرین برنامه که در مورد شیخ صدوق یا شیخ کذوب صحبت کردیم خیلی برای من جالب بود، چون میشه گفت که بیش از 50% از روایت‌هایی که آورده بودن از این شیخ دروغگویشون بوده. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. الحمدلله این فضل و توفیق الله متعال بود که در این برنامه هایی که تقریبا بیش از 2 سال هست که برنامه حجت بی حجت رو داریم خدمت بینندگان عزیز تقدیم میکنیم، توانستیم که یک بخش خیلی مهم و اساسی رو از کتاب اصول کافی رو بررسی بکنیم با معیارهای حدیثی خود شیعه و نقد بکنیم با اقوال و نظر خود علمای شیعه. اگر در این برنامه بنده نقدی رو وارد کردم بر روایات شیعه، بر کتب شیعه مستند بوده و بیشتر سعی کردم که تا از کلام خود علمای شیعه، کسانی که شیعه شناس هستند و جزء اساطین و پایه های مذهب شیعه هستند، اظهار نظر اونها رو خدمت شما بینندگان عزیز من ارائه بدم و هدف ما هم این است که ما به واقعیت و حقیقت برسیم. کتابه هایی تألیف شده، روایاتی به تعبیر صحیحتر جعل شده و که موجب تفرقه در میان مسلمانان شده متاسفانه و روز به روز این تفرقه بیشتر می شوند. انگار که دسته های پنهانی هستند پشت این پرده که نمیخواهند امت اسلامی به توافق و به وحدت و یکدلی و یکپارچگی برسند.
به خاطر اون اومدند و مواردی رو مطرح کردند برخلاف جمهور مسلمانان و برخلاف عامه و سواد اعظم مسلمانان مسائلی رو مطرح کردند که اصول دین مسلمانان را، پایه‌های دین را، باورهای اعتقادی را به صورت کلی زیر سوال بردند که اصل اسلام در واقع انگشت اتهام به طرف اصل اسلام و رسول الله صلی الله علیه وسلم و صحابه و قرآن و حتی اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم متاسفانه هست و این تهمت بر اسلام و مسلمانان و قرآن و حدیث و صحابه و اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم وارد هست. ما اومدیم با یک مبانی علمی که در واقع شیعه به اون اعتراف دارن. صرف نظر از این که شیعه این مبانی را، این اصول علمی را که ناقص هست نزد شیعه، اینها رو از کتاب‌های اهل سنت و الجماعت سرقت کردند یا کپی کردند و متاسفانه این لباسی که از اهل سنت عاریت گرفتند و این اصول حدیثی که از اهل سنت به سرقت گرفتند، اینها به هیچ عنوان بر قواره مذهب شیعه قابل تطبیق نیست. و اگر این لباس را بپوشند، اگر این ندا را بدند، اگر بحث بررسی سندی و حدیث و علم درایه رو بخوان مطرح بکنن، میبینیم که در این زمینه هیچ گونه دستاویزی ندارند و اصل و اساس مذهبشون از بین خواهد رفت. و بنابر ادعایی که خود علمای شیعه کردند که ما روایات صحیح داریم، ما سندهای صحیحی داریم، مذهب ما مذهب حقی هست که و تمام ادعایی که در این زمینه شده، ما اومدیم و مهمترین اصل مذهب شیعه رو، اگر نگیم اصل دینشون رو، مهمترین اصل مذهب شیعه رو که اصل امامت هست، از مهمترین کتابشون که اصول کافی هست با معیارهای علمی شناخته شده در میان شیعه و سنی اومدیم ما بررسی کردیم و نتیجه کار و حاصل کار چیزی بوده که تمام بینندگان عزیز الحمدلله تا به امروز مشاهده کردن. ما ابواب مختلفی رو از کتاب اصول کافی رو بررسی کردیم، ابواب ولادت رو در کنار ابواب نص و اشاره رو بر ائمه تک تک این ابواب رو ما بررسی کردیم و به این نتیجه رسیدیم که در هیچ کدام از این ابواب روایتی که امامت حتی یک نفری از این امامان 12گانه شیعه رو ثابت بکنند از نظر سندی وجود ندارد و این نتیجه بوده که بینندگان عزیز در هر برنامه با مطالب مفصل و گسترده که بنده ارائه دادن به این نتیجه انشاءالله که رسیدن. منتها متاسفانه کسانی که مخاطب ما هستند و امروزه مبلغان دین شیعه هستند، مدعی تشیع هستند، مدعی علم و مباحثه علمی هستند، مثالشون اگر من بخوام مثال بزنم مثال شترمرغ هست. ما اومدیم خواستیم از علمای شیعه که یک روایت صحیح و سند که صحیح و صریح باشد از رسول الله نگفتیم، حداقل از امام معصومتون که 10 سال و چه بسا 100 سال از رسول الله صلی الله علیه وسلم فاصله داشتن، از این مقطع به بعدش تا زمان کلینی که رسیده، تا زمانی که کتاب‌های شما تألیف شده، جمع‌آوری شده، با یک روایت صحیح و سند و صحیح و صریح بیایید ولادت امام را ثابت بکنید، امام مهدی خودتان را یا امامت هر کدام از ائمه اثنا عشرتان را که میخواهید از این ثابت بکنید. اما متاسفانه هیچ گونه بحثی در این زمینه نشد و جواب قانع کننده ما دریافت نکردیم. هیچ کسی از اهل سنت تا به حال جواب قانع کننده از چیه دریافت نکردم. آقایون ادعا کردند که بله ما 40 روایت صحیح و سند داریم در مورد اثبات ولادت امام مهدی. گفتیم بسیار خوب، وقتی که ادعا کردید که 40 روایت صحیح و سند داریم، بیایم این روایات صحیح و سند شما را بررسی سندی بکنیم بنابر اصول خود علمای شیعه، بنابر اظهار نظر خود علمای شیعه، بنابر نقدهایی که خود علمای شیعه قبل از اهل سنت بر این روایات وارد کردن، بیایم بررسی میکنیم. اگر واقعا ادعا درست بود که 40 روایت صحیح و سند، ما حرف اون پس میگیریم. ما یک روایت خواسته بودیم، یک روایت صحیح و سند و معتبر که
در واقع صریح باشد و دلالت بر امامت مهدی شیعه بکند، این محمد ابن حسن عسکری دلالت بکند. متاسفانه با این روایاتی که تاکنون از کتاب اصول کافی و از کتاب بحار الانوار که ما بررسی کردیم، حتی یک روایت صحیح و صریحی از این کتاب ها ما پیدا نکردیم. آقایون اومدن 40 روایت رو از جاهای دیگر از مجموعه روایات گرفتن و گفتن اینها صحیح السند هست. از دیدگاه ما اومدیم با اصول علمی خودشون اینها رو بررسی کردیم، دیدیم که هیچ کدام از این روایات صحیح السند و صریح در مورد ولادت یا امامت مهدی موهومشون یا امام زمانشون محمد ابن حسن عسکری نبود. اخیراً آقایون ادعا کردند که میخواستند که از این چالش بزرگی که شیعه با آن روبرو هست، اومدند و ادعا کردند که روایاتی که در مورد ولادت مهدی هست روایات متواتر هست. روایات متواتر هست. میگفتن که صحیح سند. بله، قبلا میگفتن که خب ما عرض کردیم که خواستیم از علمای شیعه که یک روایت صحیح بیارید. اومدن گفتن یکی که هیچی، ما 40 تا آوردیم. این 40 تا ما رو بررسی کردیم در خدمت بینندگان عزیز، دیدیم که هیچ کدامشون در واقع در مقابل بحث علمی و اصولی صحیح از آب در نیومدن. ادعا کردند که نه، این روش شما اشتباه هست. اگر روش ما اشتباه هست، چگونه شما اومدید 40 روایت صحیح السند رو مطرح کردید که اینها صحیح السند هست؟ یعنی این که صحت اسناد معتبر هست در دین. شما گفتید صحیح السند، ما بررسی سندی کردیم، دیدیم که صحیح نیست. الان آقایون ادعا کردند که بله، روایات ولادت یا امامت مهدی یا حتی امامت ائمه اثنا عشر، اینها روایات متواتری هستند و این یک ادعای جدیدی هست که انشالله این ادعا رو در این برنامه ما مورد بررسی قرار خواهیم داد. با این توضیح که بنده عرض بکنم که روایات باب اصول کافی رو در مورد مولد مهدی بود، اینا رو کاملا بررسی کردیم، روایت صحیحی نداشت. باب ولادت و تاریخ امام زمان را در کتاب بحار الانوار ما بررسی کردیم. بنابر اعتراف بزرگان خود شیعه هیچ گونه روایت صحیحی در اون نبود. 40 روایتی رو که آقایون جمع‌آوری کرده بودند در شبکه ولایت و به عنوان روایات صحیح السند مهدویت مطرح کرده بودند، اینها رو ما تا حدودی بررسی کردیم، چندین روایت رو بررسی کردیم و آخرین برنامه‌ای که خدمت شما بودیم در مورد صدوق بود، محمد ابن علی ابن بابوی قمی که معروف به صدوق هست. و چون که از این روایاتی که ادعا کرده بودند نصفشون، بیشتر از نصفشون مال صدوق بود، از این کتاب‌های صدوق گرفته بودند. من این برنامه گذشته رو اختصاص دادم در مورد صدوق و خیانت‌هایی که صدوق کرده بود. آیا ایشون صدوق هستند یا کذوب هستند؟ آیا ثقه هستند که ایشون رو توثیق کرده یا نکرده؟ و مسائلی که در این زمینه بود من مفصلا خدمت شما معرفی کردم و نمونه‌های متعددی رو از دخل و تصرف صدوق و از خیانت‌های علمی صدوق من خدمت بینندگان عزیز ارائه دادم و در جلسه امروز هم انشاءالله در خدمت شما هستیم با ادامه بحث ولادت مهدی که ببینیم آیا روایات صحیحی دارد یا اینکه اساساً میتواند چنین چیزی و چنین ادعای متواتر باشد یا خیر. جزاکم الله خیر. برای بینندگان عزیز گرامی، اینها ادعا کردن همونطوری که حضرت استاد فرمودن عادت شترمرغ دارن. اگر که بگی که بار ببر میگن که مرغن، اگر بگی که تخم بذار میگن شترن. خلاصه ما نفهمیدیم که این آخوندهای شیعه شتر هستن یا مرغ هستن یا شترمرغ هستن. کلیپی داریم انشاءالله، یک میان برنامه کوتاه میبینیم و بعد از اون انشاءالله در مورد این کلیپ رو پخش خواهیم کرد و در مورد صحبت میکنیم تا حماقت و جهالت آخوندهای شیعه، خاصتا به اصطلاح مجریان و کارشناسای شبکه ولایت رو که در مورد این 40 حدیث بعد از تقریبا 1 سال سکوت مرگبار اومدن خواستن جوابی بدن. گفتن حالا حدیث صحیح که در مورد بررسی سندی و صحت و سقم روایتاشون که نمیتونن صحبت بکنن، اومدن ماسمالی کردن و شترمرغ بازی در آوردن که ما احادیث متواتر داریم و بحث حدیث متواتر رو مطرح کردن. میان برنامه کوتاه و بعد از اون ان شاءالله دوباره در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. با ما همراه باشید.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قریبا. به یقین الله از مؤمنان که در زیر درخت با تو بیعت کردند راضی شده است. او از آنچه در دلهایشان می‌گذشت آگاه بود. پس آرامش را بر آنان نازل کرد و پیروزی نزدیکی به آنان پاداش داد. أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. آیا الله برای بنده اش کافی و کارساز نیست و آنان تو را از غیر الله می ترسانند و هر کس که الله گمراهش کند هیچ هدایتگری ندارد. و بگو این سخن حق از سوی پروردگار شماست. پس هر که می‌خواهد ایمان بیاورد و هر که می‌خواهد کفر بورزد. به راستی ما برای ستمکاران آتشی فراهم نموده ایم که دیوارهایش آنان را از هر سو محاصره می‌کند و اگر درخواست آب کنند آبی چون مس گداخته به آنان داده می شود که چهره ها را می سوزاند. چه آشامیدنی بدی و دوزخ جایگاه بسیار بدی است. و سلامی دوباره خدمت بینندگان عزیز و گرامی. اما موضوع کلیپ هفته گذشته تقریبا یک کلیپی رو پخش کردن، یعنی خواستن جواب بدن به صحبت‌های این برنامه که در مورد 40 روایت صحیح و سندی که ادعا کردن در مورد امام زمان یا همون مهدی موهومی که بهش اعتقاد دارن. من قبل از اینکه کلیپ رو پخش بکنم دو نکته رو خدمتتون اشاره بکنم. اول اینکه این کلیپی که دارن پخش میکنن و این موضوعی که داره در موردش صحبت میشه ربطی به بررسی سندی 40 حدیثی که اینها ادعا کردن نداره. به این معنا که دقیقاً این برنامه‌ای که ازش این کلیپ رو اینها گرفتن و میخوان پخش بکنن در تاریخ 11/6/2014 پخش شده. شما تصور بکنید بیش از 1.5 سال قبل. در اون برنامه ما بودیم رو بررسی باب مولد صاحب و روایت هایی که در اونجا اومده و آیا این روایت ها صحیح هست یا نیست. هنوز ما وارد بررسی سندی 40 حدیثی که اینها ادعا میکنن نشده بودیم. اما چون خباثت و خیانت و دروغ در یعنی رگ قزوینی و شاگردان شاه آخوندهای شیعه وجود داره، این بچه کمریش آقای قزوینی
چون نمیدونم حالا چه مشکلاتی داره با آدمای ریشدار. فکر کنم از این آخوندایی که ریش بلند دارن خاطرات بدی داره در حوزه علمی قم. به خاطر همین ایشون اومده و اول با فحاشی و خلاصه با سخنان زشت، بعد از اون میاد و این موضوعی رو که البته دوستان خودشون زنگ زده بود از تالار ندای شیعه به اصطلاح، و این موضوع رو ربط میده به روایت صحیح و سندی که ادعا کردن در مورد حضرت مهدی دارن و بررسی سندی که در این برنامه صورت گرفته. جناب استاد اگر اجازه بدید کلیپ رو پخش بکنیم. نکته دومی که من فراموش کردم بگم اینه که کلیپ رو کات کردن، قسمت هایی رو که دوست داشتن پخش کردن و اینا رو طوری به هم دیگه چسبوندن که یک پیام به اصطلاح دیگری رو به بیننده القا بکنه. حالا ما این کلیپ رو پخش میکنیم، کلیپی که اونا پخش کردن، بدون اینکه چیزی ازش کم بکنیم و همچنین قسمت هایی از اون برنامه‌ای هم که در تاریخ 11/6/2014 پخش شده اون رو هم خدمت شما عزیزان پخش خواهیم کرد و باز هم همون تحدی و چالنجمون رو تکرار میکنیم که اگر فرزند شرعی پدر و مادرتون هستید شما آخوندا، بیایید زنگ بزنید، در مورد یکی از این روایت ها بیایید بررسی سندی بکنید بر اساس همون علم حدیثی که بهش اعتقاد دارید و یقین داشته باشید که همونطوری که قبلا هم گفتیم بازم تکرار میکنیم که هیچ آخوند شیعی تا هنوز از پدرش به دنیا نیامده که بیاد اینجا بررسی سندی بکنه یا یکی از این احادیثی رو که ادعا میکنن در مورد امامت و امام زمان و بقیه ائمه‌شون بیاد صحت اون رو ثابت بکنه. همچین آخوندی تا هنوز از مادر به دنیا نیامده. این تحدی و چالش شبکه وصال حق رو به یاد داشته باشید. آره میتونید با دروغ و با تقطیع و با کلیپ ها رو به هم چسبوندن و برید مثلا برنامه 2 سال قبل رو یک موضوع رو بیارید و یکی از این نکراتون رو بگید زنگ بزنن و اینا رو به هم دیگه بچسبونید، بیننده رو بخواید فریب بدید. اما ما کلیپاتون رو میگیریم و کامل پخش میکنیم. همین کلیپی رو که در شبکه ولایت پخش کردن از دوستات پخش میکنیم دیگه، تعلیقاتش با شما. نه دوستان قاسمی هستیم، مقدمات خودشون بفرمایید چه مقدار بحث میشه، یه مقداری خاص هست در خدمت شما. بله خب یکی از عزیزان پیروز در دانشگاه با من صحبت کرد. گفت آقا من یک برنامه دیدم در یکی از شبکه‌ها و یه مقداری من رو ناراحت کرده. گفتم آقا این برنامه خیلی برنامه‌اش حدش سبکه و پایینه. یک نکته که اینجا جالب است که گفته بشه، آقای قزوینی وقتی برنامه ما رو میبینه دائما همینطوری که داره میره به طرف استودیو، خدایی از جلوی مانیتور رد میشه و قسمت هایی که دقیقاً مخاطب برنامه ایشون هستن میبینه. اونم این مطلب نگفتم که کی تو مانیتور این برنامه ما رو گذاشته، کی شبکه ما رو اونجا براشون آورده، این مطلب اشاره نکردند که اتفاقی دیدن. درست. اما این دیگه چون شاگرد شاگرد بعد یک کمی بیشتر از استاد دروغگویی رو بلد باشه، ایشون اومده در اینجا میگه که تو دانشگاه کسی خیلی ناراحت بوده، انگار که ایشون اصلا ناراحت نیستن به این چیزا و اصلا نمیسوزن به قول استادشون. در دانشگاه یکی گفته که بله ایشون خیلی ناراحت است و باید یک جوابی داده بشه. تو دانشگاه هم این کلیپ ها رو یکی از بینندگان گرفته بود و تقطیع کرده بود و بیشون حتما داده بود. نمیدونم این تقطیع و این خیانت مال همون بیننده شونه تو دانشگاه بهشون گفتن یا اینکه پشت پرده یک حرف دیگه هست. اصرار کرد گفتش که یه جوابی بهش بدین. ما هم دیگه چون در حد خودش دیگه در حد 4-5 دقیقه بیشتر نمیخوایم بهش جواب بدیم. اینجا یادداشت بکنین میگه در حد 4-5 دقیقه میخواد جواب بده، بعد بیش از 25 دقیقه صحبت میکنه در این مورد. مطرح میکنیم تا همه ببینن، یعنی اینا سر و صداشون خیلی زیاده اما مثل به اصطلاح اون طبل بزرگی که صداش خیلی زیاده ولی تو خالی است، هیچی نداره و هر وقت گیر میکنن یه بار میگه آقا مثلا به فرض شبکه کلمه 2 تا راست میگه 8 تا دروغ. شبکه اینا از اول داره دروغ میگه، یعنی تمام مبناشون بر دروغگویی و خلاف قواعد ثابت اهل سنته. به عنوان مثال شبکه کلمه یه بار آقای عقیل هاشمی گیر کرد متواتر ضعیف گفت، دیگه آقای ملازمه مسخرش کرد، بقیه شروع که این چه حرفایی میزنی. ولی شبکه اینها از اول یه مبنایی گذاشته برای خودش، طبق همون مبنا داره پیش میره، به خیال خودش میخواد روایت‌ها رو تضعیف بکنه. ما میگیم خب این مبنا خیلی واقعا ضعیفه، هر انسان عاقلی هم درک میکنه، لذا متعرضش نشدیم. برنامه‌ای گذاشته تو شبکه خودشون، میگن آقا ما
روایت شیعه رو داریم تضعیف میکنیم. مثلا روایتی که برای بحث مهدویت است، برای بحث ثقلینه است، داریم ما خودشون رو متخصص میدونن، میگن ما اینا رو داریم چیکار میکنیم؟ تضعیف میکنیم. و برای تضعیف اینها یه فهرستی از روایت ارائه کرده. میگه مثلا کافی 20 تا روایت اومده، بهار چند تا روایت اومده. این کلیپو با هم دیگه ببینیم مشخص بشه ما اصلا چی میخوایم بگیم. کلیپو با هم دیگه ببینیم، بعد کلیپ شماره 201 رو با هم دیگه ببینیم. دقت بکنید ببینید چه مطلبی رو مطرح کردن این شبکه‌هایی که خودشون مثلا متخصص هم میدونن در این مباحث و مسائل، بعد برمیگردیم در خدمتتون خواهیم بود. قراره که کلینی بخواد ولادت مهدی رو ثابت بکنه، صحیح ترین و صریح ترین روایات رو جمع کرده در باب مولد صاحب که 31 روایت در اینجا هست و 40 روایتی که در کتاب بهار الانوار بود اینا همه برگرفته از کتاب‌های معتبرش است، برگرفته از کتاب کافی هست کلینی کتابش و همچنین برگرفته از کتاب غیبه توسی هست و کتاب اکمال صدوق هست. این سه اینجا دقیقاً متوجه شدید که قضیه بررسی 40 روایت صحیح سند نیست در باب اثبات قضیه مهدویت. و احمد جان اگر که ادامه کلیپ شما از پیش خودتون اونجا پخش بکنید، قضیه بررسی باب مولد صاحب است در کتاب کافی و همین باب رو که در همین موضوع قضیه ولادت مهدی در بهارالانوار مجلسی هم روایت هایی که اومده. کلا اون موقع ما تا هنوز بررسی سندی 40 روایت صحیح که اینا ادعا میکنن در باب مهدویت تا هنوز در اون مورد ما صحبت نکرده بودیم. احمد جان اگر که ادامه کلیپ رو پخش بکنید. باشه. احمد جان میگه که یک چند دقیقه باید وقت بدیم تا کلیپ رو آماده بکنن. جناب استاد شما مطالبی رو یادداشت کردید در مورد صحبت هایی که ایشون کرد. یک مطلبی که یعنی در ابتدای این سخن بود، ایشون ادعا کرده بود که این مبنای ضعیفی هست، یعنی مبنای بررسی سندی روایات یک مبنای ضعیفی هست. چرا همیشه رو این میترسن از بررسی سندی؟ چون که واقعا اگر یعنی بنابر مبانی شیعه، بنابر اصول حدیثی یک شیعه اونها را از اهل سنت گرفتند، اگر واقعا بخواهند که روایات شیعه را با اون اصول بررسی بکنن، مطمئن باشید که روایت صحیحی رو نمیتونن پیدا بکنن. حتی یک روایت صحیح براشون باقی نمیماند. الان این ادعای جدیدی هست که این مبنای ضعیفی هست. در صورتی که آقایون وقتی که میخواند که روایات اهل سنت رو بررسی بکنند، بارها در همین شبکه این کار رو کردند، با همین اصول دارند این کار رو انجام میدند. یعنی بررسی سندی میکنند روایات رو، چه بسا روایاتی که از دیدگاه اهل سنت در واقع ضعیفه اونا رو میخواند که تصحیح بکنند، اونهایی که صحیح هست میخواند که تضعیف بکنند اونها رو. و در واقع این مبنای بررسی سند یک مبنای علمی هست برای اینکه ما به یک نتیجه برسیم که آیا این حدیث صحیح هست یا ضعیفی هست. چاره جز این نداریم که باید سند رو بررسی بکنیم. الان این که آیا این اسنادی که در این زمینه هست، طرقی که در این زمینه هست به چه اندازه هست، آیا متواتر هست یا خبر واحد هست، این یک بحث کاملا جداگانه هست. در بحث اسناد یعنی تنها راه شناخت صحت حدیث بررسی سند هست. راه دیگری غیر از این وجود ندارد. این گونه نمی شود که ما از سند روایت صرف نظر بکنیم و در نهایت ما حکم بکنیم که این روایت صحیح است. ادامه کلیپ رو پس ببینیم. در اینجا هست و 40 روایتی که در کتاب بهار الانوار بود اینا همه برگرفته از کتاب دارید صدا و تصویر احمد جان؟ بله الان ببینیم. کتابش و همچنین برگرفته از کتاب غیبه توسی هست و کتاب اکمال صدوق هست. این سه نفر جز برترین علمای شیعه هستند، صاحب اصول اربعه شما، صاحب 4 کتاب اصلی مذهب شما هستند. آقای کلینی، آقای توسی و همچنین در کتاب اکمالی که به اصطلاح مال صدوق هست، اینا 3 کتاب اصلی شما هستند. آقای مجلسی اومده از این 3 کتاب 40 روایت رو ذکر کرده، 40 روایت رو ذکر کرده و در جلسه بعد انشاءالله کتاب روایات باب
در اینجا یک مطلبی هست که این قسمت صحبت های حضرت مولانا دو قسمت هست که اینا گرفتن به هم دیگه چسبوندن. یکیش قبل از تماسی است که یکی از بینندگان از طرف همین شبکه ولایت داشته خود جرئت نمیکنن خودشون با اسمای حقیقیشون بیاد، میفرستن کسایی رو که به نام روم فلان و روم فلان صحبت بکنن. قسمت های اول صحبت مولانا در مورد کتاب ها که صحبت میکنه از تقریبا قبل از اون تماس هست در همون برنامه، و این صحبت ها بعد از تماس هست. یعنی اومدن این دوتا رو به هم دیگه خیلی زیرکانه در اینجا چسبوندن. مثلا فکر کن در مورد مقطع بعدی هست که یعنی از وسط یعنی کات کردن. در اینجا به نظر من صدای بیننده نبود. بله. فقط یعنی یک مطلبی که براشون خوشایند نبوده اونو قطع کردن. امونو قطع کردن. در قسمت بعدی کلا اون چند مورد قطع بود. حالا ببینیم بعدشو. مولد صاحب از کتاب اصول کافی رو قدیمی ترین کتاب شما رو ما بررسی خواهیم کرد. ما هرچی گفتیم که یک شماره از این شماره 31 تایی که در این کتاب مولد هست باب مولد هست، شما بفرمایید که ما بررسی سندی بکنیم، شما تفریح رفتید از جای دیگه میخواید بخونید. بله ملاحظه فرمودید. این فردی که ادعا داره کارشناس هم هست و استاد ابوالحسن توضیح بده. خب یعنی آدم واقعا خندش میگیره. من عذر میخوام عزیزان ولی یه مجبورم. ما بعضیا گاهی اوقات یعنی خب دیگه همین متوجه شدن، ولی بعضی‌ها که تازه تو این بحث وارد شدن اینا آشکار جواب اینها رو نمیدید. میاد میگه در این باب 31 روایت آورده، ما می‌خوایم بررسی بکنیم. دیگه واقعا این حرف خنده داره. در مورد ولادت آقا اگر متواتر است 31 روایت خودت میگی 40 روایت کافی آورده، 31 روایت این 40 روایت بهار آورده، 31 این آورده، شیخ 120 تا خورده ای آورده. که روایتی که در مورد تولد امام زمان عجل الله تعالی فرجه و شریفه در معجم احادیث الامام مهدی نزدیک 1000 خورده روایته. 1000 خورده روایت. وقت شما میخوای بررسی سندی بکنی، واقعا این حرف خنده‌دار نیستش؟ کجا این حرف خنده‌دار است حضرت مولانا که این آخوند اینقدر میخنده؟ یعنی البته اون چون چیزی که درونش هست اون رو نمیخواد اظهار بکنه تا بیننده ها متوجه نشن. این خندم بعضی خندهایی که واقعا از سوزش زیاد هست. این واقعا باید بخندم، یعنی بر این عقل و منطق و این گونه نمیدونیم که خود ایشون واقعا یعنی این قضیه رو نمیدونند یا اینکه میخوان عوام فریبی بکنن. به هر صورت ما ادعایشون رو قبول داریم. 40 روایت شما گفتید هست، خب ما بررسی میکنیم ببینیم این چند روایت، 40 روایتند، کمتر هستند یا بیشتر هستند. این 31 روایت رو یا این 40 روایت رو که در واقع بخشی از این 31 در این روایت هست و اینا رو با هم دیگه بررسی خواهیم کرد ببینیم که این مبنا چی هست. اگر بر روی مبنای علمی ما برویم، خب تمام این روایت رو بر اساس یک اصول علمی با هم دیگر بررسی میکنیم و اگر نه نیازی به بررسی نیست، در صورتی که 40 روایت باشند، در صورتی که 31 روایت باشند، بنابر قول شما که 1000 خورده روایت در مورد مهدی اومده، اگر مبنا این هست که چون که 40 روایت هستند نباید بررسی کرد، چون که 31 روایت هستند نباید بررسی کرد، چون که ادعا شده که 1000 خورده روایت هست نباید بررسی کرد، اگر شما بر این اصل هستید ما هم حرفی نداریم. اما یکی از این دو مورد رو شما باید بپذیرید، یا بررسی سندی که با هم بررسی سندی خواهیم کرد اگر شما موافقید. اگر اینو خنده‌دار به قول خودتون نمیدونید خب بررسی میکنیم ما روایت رو. اگر نه وقتی که 40 روایت باشند بررسی سندی خنده‌دار هست، بازم ما با شما موافق هستیم با همین اصل شما، با همین مبنایی که شما گذاشتید. در صورتی که در یک مسئله 30 روایت بود یا 40 روایت بود یا کمتر و بیشتر، این میشود متواتر و بررسی سندی کردنش این خنده‌دار هست. ما بر این مبنای شما هم حاضر هستیم که پیش برویم و بررسی بکنیم روایات مذهب شیعه و روایاتی که در این زمینه وجود دارند تا ببینیم که آیا از اصل تشیع و از دین اسلام از دیدگاه شیعه آیا اصلی باقی میماند یا خیر. بله. ادامه کلیپ رو ببینیم پس با هم. آیا عقیل هاشمی میخندن مردم؟ اصلا اساس کارشون اشتباهه. عقیل هاشمی یک حرفایی میزنه، یه چیزایی میگه، آخرش که گیر میکنه میگن متواتر هست ولی متواتر ضعیفه. اینا نه، میگه آقا از بیخ اصلا ما میخوایم یکی بررسی بکنیم اینها رو. اصلا اول اعتراف میکنه مثلا این 40 تا داره، این 3 تا، این 20 تا، بعد بررسی ما کنیم. خب این حرف که واقعا خنده داره. یک قاعده ما داریم، بعضی از روایات یقین آوره،
بعضی از روایات چی؟ زن آور. روایت یقین آور روایتی است که اونقدر زیاد نقل شده 1000 نفر هم نقلش کردن، دیگه اصلا نیاز به برسندی نداره. از کتب اهل سنت من حتی عبارتهایی برای شما بیارم که میگه در متواتر نیاز به معرفت روات هم نیست. یعنی چی؟ اصلا لازم نیست بفهمی اینها کیا بودن. جناب استاد حرفی دارید روی این؟ من ترجیح میدم که بدون حرفش کامل بشه تا اینکه استدلال بکنه. من یک جا مثلا نکته مهمی است میگه که دیگه اومدن از بررسی سندی تنازل کردن اینجا. بله میپردازیم بشه ان شاء الله. برای شما عبارت رو بیارم. در چندین کتاب این عبارت رو نقل کردن، از ارشد الفیاح، تقیید و الایضاح، تنزیه الشریعه، توضیح الافکار، توجیه نظر، یک قاعده ثابتیه. روایت رو نقل کردن، میگه اسناده جید ان کان فیه من لم یسمى. در این روایت یه افرادی هستن اصلا نمیدونیم کیا هستن. کسی که اصلا نمیدونی کیا هست میشه بررسی رجالی کرد. آقای حسینی نخیر، یه نفری بررسی رجالی کنید، مهمل دیگه میشه. اما فانهم عدة من ابناء الصحابه یبلغون حد التواتر. چون تعداد بالا میره میشه چی؟ متواتر. و متواتر لا یشترط فی العداله. اصلا در متواتر عدالت شرط نیست. یه مقداری من توضیح بدم. یه بار شما میری تو خیابون، یه نفر میاد میگه آقا فلانی تصادف شد، نفر دوم میاد، سوم، چهارم، شما اصلا نمیشناسیدش. 100 نفر میایین، شما اصلی میری خونه میگه خانم فلانی تصادف شده بود، کی بهت گفته؟ همه تو خیابون میگفتن. این متواتر برای شما یقین میاره. پس متواتر یقین آور است. ما دو مدل خبر داریم، خبر واحد، متواتر. خبر متواترین اونقدر زیاد نقل شده که یقین داری، دیگه اصلا بررسی نمی کنی. حالا خبر واحد داریم غیر متواتر، یعنی شما یقین نداری. حالا که یقین نداری میگی سندشو بررسی بکن. ما یک کلیپی داریم از مازن از سرساوی، از یکی از علمای سرشناس وهابیت، راجع به همین قاعده صحبت کرده. با هم دیگه کلیپ رو ببینیم. کلیپ شماره 202 رو با هم دیگه میبینیم. یکی از علمای وهابی و سرشناس بین عرب ها. ببینید نظر ایشون چه هست. فهمت شروط المتواتر في الأصل في النخبة لأنه على هذه الكيفية ليس من مباحث علم الإسناد. ده مش شغلة محدثين خالص. إذ علم الإسناد يبحث فيه عن صحة الحديث أو ضعفه ليعمل به أو يترك من حيث صفات الرجال وصياغ الأداء. ده شغل المحدثين. والمتواتر لا يبحث فيه عن رجاله أصلا. احنا قلنا اهو إذا ثبت له التواتر بقى خلاص عدى جاز القنطرة وصار قطعا قاله رسول الله، ولن ننظر بقى في صحة إسناد ولا في غيره. طب إذا خد في ما دخل هذا في علم الإسناد؟ لما هو مش جاي، هو أصلا في الواقع داخل على علم الإسناد، بل يجب العمل به من غير بحث. ولهذا ده كما قلنا مبحث من مباحث أصول الفقه. تا اینجا گفتند که این آقایی که صحبت می‌کردن سرساوی یک نقطه رو اشاره کردند که بحث متواتر کاری به علم اسناد نداره. درست. اینو چند مرتبه تکرار میکنن که بحث اسناد هیچ گونه ارتباطی، ببخشید بحث تواتر هیچ گونه ارتباطی با بحث اسناد و بررسی سندی و یعنی اصلا با شغل محدثین هیچ گونه ارتباطی رو نداره. و اینجا جالب هست میگه دخیل علی علم الاسناد، دخیل علی علم الاسناد. اینجا نمیدونم این از بیسوادیشون بوده یا اینکه عمدی ای کارو کردن. دخیل علی علم الاسناد اینو ترجمه کردن یک مرحله قبل از علم اسناده. دخیل یک مرحله قبل از علم اسناده. در صورتی دخیل همه میدونن، دخیل یعنی طفیلی، یک مبحثی هست این بحث متواتر که هیچ گونه ارتباطی با بحث حدیث و بحث سند هیچ عنوان ندارد. دخیل علی علم الاسناد یک بحث طفیلی هست، یک بحث خارجی هست که هیچ ارتباطی با علم اسناد ندارد. اما هم در کلیپی که پخش کردند این گونه ترجمه کردند که در واقع یک مرحله قبل از علم اسناد هست و هم خود این آقا بعد از این برنامه این جمله رو تکرار میکنه که دخیل علی علم الاسناد یعنی این که یک مرحله قبل از علم اسناد هست. درست.
البته دیگه ترجمهشون هم بر اساس همون هوا و وسی که خودشون اگر ادامهش هست این کلیپ رو یک دقیقه دیگه هم فکر کنم که اون بله. خب کارشناس فارسی زبان برن حداقل تو برنامه زنده ایشون بشینن این مقدار. میگه دخیل علی علم الاسناد یعنی چی؟ یعنی یه مرحله قبل از علم اسناده. شما چون یقین داری دیگه اصلا به سند کار نداری. حالا هر کسی که یک کمی عربی میفهمه این ترجمه اینو ببینه دخیل علی علم الاسناد، یک مرحله قبل از علم اسناد. شما رو به خدا این ترجمه این لفظ است. ما کاری نداریم به علم رجال و علم حدیث اینا، این ترجمه ساده و بسیط. نمیدونم این آخوند یعنی چه تصور کرده بینندای شبکه رو، مثل اون آخوند دیگه گوسفند تصور کرده، مثل خود قزوینی الاغ تصور کرده. چه تصور کردید شما بینندهاتون رو که اینطوری دارید ترجمه میکنید؟ بفرمایید. خب در این کلیپی که پخش کرده بودن، استناد کرده بودن، دو نقطه در اینجا در واقع قابل توجه هست. یک نقطه‌ای که ایشون گفتن در مورد علم اسناد دارن صحبت میکنن و میگوید این بحث متواتر یک بحث کاملا مجزا و جداگانه هست از علم اسناد. این اصلا جزء مباحث علم اسناد و بررسی سندی چیزی به عنوان تواتر در اصل ما نداریم و این بحث تواتر مال فقه و اصول فقه، بیشتر در اصول فقه از متواتر بحث میکنن، گرچه از طریق متکلمین، از طریق اصولی ها در برخی از کتاب حدیثی هم در واقع وارد شده، یعنی طفیلی هست، بحث دخیلی هست، همون گونه که کلیپی که پخش کردن در واقع همین مطلب را میگفت. این یک نقطه هست و اینکه ترجمه اشتباهی کردن عمدی بوده یا اشتباهی بوده از روی نادانی بوده، این یک مسئله دیگه هست که این بماند. یک اشکالی که عموما من بهش اشاره کردم در بررسی این 40 روایتی که بعدها ادعا کردند که 40 روایت صحیح و سند درباره اثبات مهدویت داریم، یک اشکال کلی که دارند این نظریه پردازان و این کسانی که از شیعه دفاع میکنند، اساس و بنیاد رو برای شما بیان نمیکنند. خب گفت که 30 روایت هست، 40 روایت هست یعنی متواتر، اما نگفت که متواتر یعنی چی. یک تعریف عامیانه و کوچه بازاری از این متواتر ارائه داد که کسانی که با این علم آشنایی ندارند و فکر میکنند که شاید ایشون راست میگن، میگوید وقتی که یک روایتی رو 1000 نفر روایت کرد خب یعنی متواتر. وقتی که متواتر شد نیازی بررسی سندی ندارد. اولا این که بحث متواتر هیچ گونه ارتباطی به بررسی سندی ندارد، یعنی ما نباید بحث تواتر را بیاریم وارد بحث اسناد بکنیم. یک علم طفیلی هست، یک بحث طفیلی هست که یک مرحله جداگانه هست و اصلا جزء مباحث اصول فقه هست، نه جزء مباحث اصول حدیث یا بررسی سند. این یک مطلب. مطلب دوم این که خود متواتر را تعریفش چی هست؟ ما گفته بودیم حدیث صحیح. در اون 40 حدیثی که آورده بودند شما بارها نشون دادید، قبل از اینکه این 40 حدیث رو به عنوان حدیث صحیح معرفی بکنند نگفتند حدیث صحیح از دیدگاه شیعه یعنی چی. خب بیننده از کجا بفهمد که این حدیث صحیح است؟ شما قبل از اینکه ادعای صحت میکنید تعریف حدیث صحیح رو، معیارهای صحت رو برای بینندهت ولو اینکه مختصر بیان بکن و بر اساس اون مبنا بگو این روایت ما صحیحه. وقتی که بحث متواتر بودن روایات مهدی رو بررسی میکنی و مطرح میکنی، قبل از این بحث متواتر رو، تعریف متواتر رو از کتاب‌های شیعه یا سنی مطرح بکن، به بینندگان نشون بده، بعدش بگو که بنابر این تعریف روایات مهدی متواتر هستند. خب یک بحث علمی می شود، بیننده هم به یک نتیجه هم در واقع می رسد و شما هم متهم نمی شوید. من برای این که این بحث در واقع یک شفاف باشد و به یک نتیجه قطعی برسیم، ابتدا در علم درایه، بحثی که در کتاب الرعایه که فی علم درایه هست، تالیف فقیه محدث الشهید الثانی زین الدین ابن علی ابن احمد الجبعی العاملی متوفای سال 965 هجری هست. من تعریف متواتر رو بیان میکنیم. تواتر معنیش این نیست که 30 نفر یک حرفی رو زده باشند، 40 نفر یک حرفی رو زده باشند یا 1000 نفر یک حرفی رو زده باشند. این تعریف عامیانی هست. به هیچ عنوان حتی یک طالب علم که روز اولش باشه در مدرسه رفته و سر کلاس محدثین نشسته نمیتونه چنین حرفی رو قبول بکنه. به هر صورت ایشون ادعا کردن چون که 40 روایت هستند یا 1000 نفر مثلا یک حرفی رو زدن، بررسی سندی وجود نداره. مثالش هم مانند این کسی رفته سر خیابان گفتن تصادف شده، 100 نفر 1000 نفر گفتن
گفتن شما هم یقین کردی. این مثال کوچه بازاری. بحث ما روی سند هست، روی علم درایه هست. شما باید یک مثالی بیاورید برای یک حدیثی رو معرفی بکنید و این تعریف رو بر این حدیث تطبیق بکنید. خب تعریف علم روایه در علم درایه، تعریف حدیث متواتر رو خدمت شما من از کتاب خودش خدمت بینندگان عزیز نمایش میدم. دوستان این دوربین رو فعال بکنن. کتاب الرعایه هست فی علم درایه، مال شهید ثانیشون هست، زین الدین ابن علی ابن احمد، متوفی سال 965 هست. البته این کتاب رو من یک برنامه مستقل داشتم که ثابت کردم که این کتاب سرقت علمی هست از کتاب ابن صلاح. این کتاب رو مباحثش رو از اون در واقع سرقت کردن، دزدیدن. من هر دو تا کتاب رو کنار هم گذاشتم و خدمت بینندگان عزیز اگه خاطرتون باشه من نمایش دادم. این هم صفحه اول این کتاب هست. این هم مشخصات این کتاب. ناشرش مکتبه سماحت آیت الله العظمی مرشی نجفی هست که در قم هست و در اینجا اومده روایت متواتر رو تعریف کرده. الحقل السادس فی المتواتر و شروط تحققه. متواتر چی هست و شروط تحققش چی هست؟ در چه جایی ما میتونیم ادعای تواتر بکنیم؟ این خبر رو تقسیم میکنه. یعنی قسم الخبر مطلقا اعم من المعلوم صدقه و عدمه الى متواتر و آحاد. هر خبری تقسیم به دو میشود، یعنی کلا روایات تقسیم بر دو دسته میشوند، متواتر و آحاد. اما الحدیث فی هذا الحقل فهو عن المتواتر. بحثی که در اینجا داریم، یعنی این مبحث ششمی که ارائه کرده در مورد متواتر هست. اولا تعریف میکنه که یک تعریف هو ما بلغت رواته فی الکثرة مبلغا. حدیث متواتر یا روایت متواتر روایتی هست که راویانش به اندازه زیاد باشند، یعنی به یک سطح و یک درجه و سقفی برسند که احالت العادة تواطؤهم ای اتفاقهم علی الکذب، که عادتا تبانی کردن و همدست شدن برای دروغ گفتن امکان پذیر نباشد. به یک مرحله برسند و به یک اندازه برسند که امکان نداره که اینا همدست شده باشند برای دروغ گفتن. و استمر ذلك الوصف فی جمیع الطبقات. و این وصف، یعنی این وصفی که ما در اینجا مشخص کرده که یک تعداد خیلی زیادی باشند که احتمال دروغگویی نداشته باشند، این وصف در تمام طبقات سند وجود داشته باشد، حیث یتعدد. و این طبقات هم باید متعدد باشند. این طرقی هست یک طرق متعدد باشند. به ان یرویه، بین گونه هست که یک قومی، یک گروهی، یک دسته‌ای از یک گروه دیگر روایت میکنند و هاکذا الی الاول، تا اول که میرسد. یعنی از این زمانی که حدیث به دست ما رسیده یا به دست این صاحب کتاب مثلا رسیده، یک دسته بزرگی که احتمال دروغگویی یا توافق و تبانی رو نداشته باشند از یک گروه دیگری مثل خودشون روایت بکنند. یک گروه از یک گروه دیگری روایت بکنن، به این نتیجه میرسیم فیکون اوله فی هذا الوصف که آخری، اول و آخرش یکی باشن. یعنی بالفرض اگر تصور بکنیم که 100 نفر این روایت رو از امام فرض کنیم که جعفر صادق شنیدن، خب اون ما قبول میکنیم. بالفرض این که ما فعلا قبول کردیم که جعفر صادق امام معصومه و قولش رو حجت بدونیم. 100 نفر از ایشون روایت کردند، 50 نفر دیگر از این 100 نفر روایت کردند، 100 نفر دیگر از این 50 نفر روایت کردند، 100 نفر دیگر از این 100 نفر روایت کردند، تا اینکه رسیده فرض کنیم که به کلینی که این کتاب رو یا جمع کرده یا اینکه به ما رسیده. یعنی این کثرت روات و کثرت طرق باید در تمام طبقات باشه. طبقات یعنی چی؟ من از شما روایت میکنم یک روایتی رو، من یک درجه بعد از شما هستم، شما استاد بنده، من شاگرد شما، و از نظر طبقات فرق میکنن. طبقه من کسانی که هم سن و سال من هستند و در واقع در زیر مجموعه شاگردان شما یا امثال شما قرار بگیرن. خب این یک طبقه است. ما 50 نفر این روایت رو از شما شنیده باشیم. یک کلاسی داری 50 نفر این روایت از شما شنیدم. شما با هم کلاسی هایتون که طبقه شما هستند فرض کنید 50 نفر 100 نفر از 50 100 نفر دیگر چیکار شنیده باشید. این معنی تواتر هست که در تمام طبقات به این گونه باید باشد. فیکون اوله فی هذا الوصف کآخره و وسطه کطرفه لیحصل الوصف، اینکه این وصف و این ویژگی حاصل باشه که در تمام طبقات یک عدد خیلی زیادی باشه. و هو استحاله التواطؤ علی الکذب،
یعنی این که امکان تبانی بر دروغ وجود نداشته باشد. به چه دلیل؟ للکثرت فی جمیع طبقات المتعدده، به خاطر کثرتی که در تمام طبقات در واقع وجود داشته باشد. و به هذا ینتفی التواتر عن کثیر من الاخبار، با این تعریف بسیاری از اخبار ما از تواتر ساقط میشن. این شرط خیلی مشکل پیدا کردنش. التي قد بلغت رواتها فی زماننا ذلك الحد، یعنی امروزه 1000 نفر روایت میکنند این مطلب رو. این که ایشون میگه 1000 نفر روایت کردن، بله امروزه امکان داره که 1000 نفر روایت مهدی رو مثلا روایت کرده باشن، یا امکان داره که 1000 نفر بالفرض در زمان کلینی این روایت رو 1000 نفر هم در آخر روایتش کرده باشه. این برای ما معتبر نیست. چرا؟ زیرا که تعریف متواتر برای این تطبیق نیست. درسته که در زمان فرض کنیم که کلینی 1000 نفر بالفرض، اینو من مثال میزنم، روایتش کرده باشن، اما 1000 نفر از یک نفر روایت کردن. مثال مثل زراره و نمیدونم بماند اون که اون چه افرادی در واقع بودن. و به این خاطر یک نکته دیگری در اینجا میگه فقط یحصل فی بعض المخبرین بعشرة، گاهی وقتی احتمال داره که 10 نفر خبری رو بدن آدم باورش بشه، 10 نفر مؤمن و مسلمان و متحد حرفشون قابل قبوله، و اقل شاید کمتر هم باشن، 9 نفر باشن، 8 نفر باشن، حرفشون قابل قبول است. و قد لا یحصل ب100، گاهی وقتی 100 نفر هم حرفی رو میزنه شما نمیتونه حرفشون رو باور بکنید، به سبب قربهم الی وصف الصدق و عدمه، با توجه به این تعریفی که در حدیث متواتر کردیم، یعنی به اندازه‌ای باشند که تبانی اونها در واقع بر یک مطلب امکان پذیر نباشه. فرض بکنیم که و مطالب زیادی در اینجا هست، من نمیخوام که یعنی به بقیه مطالب بپردازم و این نکته رو میگم. در حدیث متواتر ما 3 نکته داریم. 1، تعداد خیلی زیادی اینو باید روایت بکنند، تعداد زیادی این مطلب رو باید روایت بکنند. 2، این تعداد باید به اندازه‌ای باشند که توانی اونها بر دروغ گفتن امکان پذیر نباشد. 3، در تمام طبقات سند این گروه زیاد وجود داشته باشند، این گونه نباشد که در برخی از طبقات به 1 نفر و 2 نفر و 3 نفر مثلا این رسیده باشه. در تمام طبقات، یعنی در تمام ادواری که ذکر شده و طبقات، هر راوی رو شما یک طبقه حساب بکنید. مثلا 5 نفر این در سند هستن، مثلا آقای کلینی روایت کرده از امام باقری صادق، فرض کنید 5 نفر هستن، در هر یک از اینها 50 نفر 50 نفر 50 نفر 50 نفر 50 نفر در تمام طبقات باشه. اگر یک روایتی از امام نقل شده، فرض کنیم 100 نفر 100 نفر، اما در وسط اومده در یک مقطعی فقط 1 نفر شنیده، 2 نفر شنیدن، بعد از این دوباره فرض کنیم 1000 نفر از 1000 نفر شنیدن، این دیگه تعریف متواتر بر این تطبیق پیدا نمی‌کنه. بر حسب همون علم حدیثی که خودشون اعتقاد دارن، بر حسب این کتابی که از خود مثلا آقایون من در اینجا آوردم و نشون دادیم. پس بنابراین حدیث متواتر این نیست که 40 نفر، این خیلی خوشون اومده من گفته بودم 40 روایت هست، 40 روایت نه، اگر 1000 روایت هم که باشه این شرایط در اون وجود نداشته. 40 روایتشون که 20 تاش از شیخ کذوبشون هست. بله گذشته. چطور این متواتر میشه؟ من بالفرض این که باشه، ما الان داریم روی این بحث میکنیم آیا متواتر هست، یعنی این یک ادعای یعنی واقعا خنده آور هست. جناب استاد الان این سفر رو دوستان نشون بدن، احمد جان گل این سفر رو نشون بده، این مؤسسه تحقیقاتی حضرت ولیعصرشون، تصویر رو داری احمد آقا؟ احمد آقا هم که یا خود خوابش میبره تو. بله، مؤسسه تحقیقاتی حضرت ولیعصر 40 روایت صحیح در اثبات امامت از کتاب‌های شیعه و سنی، 40 روایت صحیح در اثبات امامت از کتاب‌های شیعه و سنی و فهرستش. همونطوری که فرمودین در اینجا هیچ گونه تعریفی از حدیث صحیح ارائه نکردن. ثانیاً نگفتن در اینجا که 40 روایت متواتر یا روایت‌های متواتر در اثبات امام مهدی. همین قضیه شترمرغ پیش اومد اینجا. همین عرض می‌کنم، گفتم 40 روایت صحیح و سند، ما اومدیم 40 روایت رو داریم بررسی کردیم. وقتی که ثابت شد که روایت صحیح نیست، آقا 40 روایت متواتر هست، چگونه اینا رو بررسی میکنیم؟ خب بررسی سندی بکنیم تا اینکه مشخص بشه که صحیح هستند، یا بررسی سندی نکنیم. و چرا گفتید صحیح؟ چرا 40 روایت صحیح؟ اینجا گفتن 40 روایت صحیح، نشون بدن اینجا. اونجا گفتن که این مطلب متواتری 40 روایت صحیح، اینجا هم گفته 40 روایت صحیح. نه. خب نقطه اولی که من میخوام عرض بکنم این است که آیا بالفرض این که متواتر، یعنی ادعای شما رو قبول بکنیم، خب بیایم این ادعا رو بررسی میکنیم، ادعای متواتر بودن رو باید بیایم بررسی بکنیم. در مذهب شیعه امکان تواتر وجود ندارد،
امکان ندارد که در مذهب شیعه یک روایتی به حد تواتر برسد، چون این چیزی اصلا ممکن نیست، فی ذاته اصلا از بیخوبان اصلا ممکن نیست. نه تنها این که ادعا بکنند، وقتی ما بیایم کتاب‌ها شما رو بررسی بکنیم، بیایید برای ما یک روایت رو به ما نشون بدید در کتاب شیعه، اینم یک تحدی هست، یک چالش هست. یک روایت برای ما بیاید ثابت بکنید، نه اینکه ادعا بکنید آقا 40 نفر گفتن 1000 نفر گفتن، این برای ما قابل قبول نیست. بحث ما بحث علمی هست. یک روایت از کتاب اصول کافی یا هر کتاب دیگری رو، یک سندی رو بگیرید، یک روایتی رو بیارید، اگر میخواد تواتر لفظی رو ثابت بکنید که در هر زمانی حداقل مثلا به اندازه‌ای که البته در تواتر عدد شرط نیست، به اندازه‌ای که انسان مطمئن باشه که این افراد دروغگو نیستند. اگر 1000 نفر دروغگو یک جای جمع بشن بازم حرفشون قابل قبول نیست. به اندازه‌ای باشند که به هر صورت انسان اطمینان بکنه. متواتر یعنی این که به هیچ عنوان شما نمیتونید دفع بکنید، موجب علم ضروری هست، یعنی شما ناخواسته اون مطلب رو باور میکنید و دنبال دلیل دیگه نمیروید. اتفاقا در برنامه که در این مورد صحبت میکردیم، در یکی از بحث‌ها بود، همین نکته اشاره شده. گفتیم مثلا حالا یک 1000 تا کافر، مسیحی، یهودی بیان یک مطلبی رو نقل بکنن که اصلا قابل انکار نباشه، رادیوها، تلویزیونها، مثلا بیاد 100 تا شبکه غربی که اصلا مسلمان نیستن بگن که آقا در آمریکا زلزله شده. یعنی آیا ما میتونیم اینو انکار بکنیم؟ نمیتونیم انکار بکنیم، چون که یعنی مستحیل است که بیاد 40 تا شبکه غربی از مؤسسه‌های مختلف از کشورهای مختلف بیان دروغ بگن در یک جا. خب ببینید در اینجا ما یک تواتری داریم که در اصطلاح ما هست، یعنی یک محاوره‌ای هست، میگیم خیلی زیاد گفتم متواتره. خب من میگم که من رفتم به قول ایشون که رفتن تو خیابان تصادفی رو دیدن، رفتن برای خانمشون تعریف میکنه. از کجا فهمیدی 1000 نفر تو خیابان این حرفو میزدن؟ خب 1000 نفر واقعه رو دیدند، شما هم 1000 نفر رو دیدی که این تعریف کردن، تو یقین پیدا کردید. در امور دنیوی بله 1000 نفر کافر نه 100 نفر 50 نفر کافر بگن که در فلانجا زلزله شده، ما باور میکنیم. بله. اما در امور دینی تواتری که در مبحث اساسا عرض کردم جزء اصول فقه نه اصول حدیث، اون یک تواتر یک تعریف خاصی رو داره. چند نفر از چند نفر نقل کرده باشند که این یک گروه خیلی زیادی باشند که تواتر و تبانی اونا بر دروغ گفتن یعنی محال باشه، امکان پذیر نباشه و در تمام طبقات این اندازه باشند. من برای اینکه بیایم مطرح بکنیم این مطلب را که آیا از نظر شیعه ممکن هست روایتی متواتر باشد اصلا به دنیا بیاد یا به دنیا نیاد، بعد از این 40 روایت که ایشون میگن من عرض خواهم کرد، این پله به پله اینو یعنی میریم به این نتیجه که برسیم بینندگان عزیز خودشون قضاوت بکنند که آیا این تعریف متواتر قابل تطبیق هست بر روایت شیعه. و این بیشترین چیزی که الان شیعه های اثناعشری بر اون اتفاق نظر دارن امام 12 که اثناعشری هستند، وگرنه نمیشن اثناعشری. خویشون به قول خودشون امام خوی یا آیت الله عظما یا هر کسی که اسمش رو گذاشتند کتابی رو داره، معجم رجال حدیث. دوستان این دوربین رو فعال بکنن، معجم رجال حدیث هست و للامام الاکبر السید ابوالقاسم الموسوی الخوی، امام اکبرشون این کتاب رو در واقع نوشته. خب معجم رجال حدیث هست و تفصیل و طبقات الروات و این صفحه اولش این هم مشخصات این کتاب. در اینجا آمده در مورد روایات کتب اربعه صحبت میکنه، روایات کتب اربعه. ببینید ما یک وقتی که ما میگیم فلان حدیث متواتر هست یعنی قطعی و صدوره. یک روایتی رو ما به طور مثال من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار، یک از روایات متواتر هست. ما 100% یقین میکنیم که این حدیث قطعی و ثبوت هست بدین معنی که رسول الله صلی الله علیه و آله این جمله را فرمودن. به چه دلیل؟ چون که متواتر هست. آیا کتاب‌های شیعه در نظام زندگی شیعه، در تاریخ سیاسی شیعه، در نحوه زندگانی و تاریخ گذشته شیعه، آیا چون این چیزی امکان پذیر هست که اتفاقی بر یک نقطه به وجود بیاد، بر یک روایت یا بر یک مطلب یا خیر؟ در مورد قطعی صدور بودن کتب اربعه در اینجا مطالبی رو داره. میگه ذهب جماعت من المحدثین الى ان روایات الكتب الاربعه قطعیه الصدور و هذا القول باطل من اصله. بعضی گفتند که روایات کتب اربعه قطعی صدوره. قطعی صدور یک تعریفی مثل متواتر هست. یعنی متواتر یعنی قطعا ما این یقین پیدا میکنیم که قطعی صدور هست و موجب علم یقینی هست و وقتی قطعی صدور باشه همون معنی رو در واقع به ما میرسونه. اما ایشون میگن هذا القول باطل من اصله، چون این ادعایی از اصل و ریشش در واقع اصلا یعنی چی هست.
و دعوى القطع، من چون کل مطالب رو نمیخونم فقط چون که وقتم ظاهرا کم بیاریم. و دعوى القطع بصدق في خصوص روایات الكتب الاربعه لقرائن دلت على ذلك لا اساس لها. این که ما بخواهیم که روایات کتب اربعه را یعنی با صحت اونها را، راست بودن اونها را یقین بکنیم بر اونها به خاطر قرائنی که وجود داشته باشه، اینم اصل نداره. اینم اصل نداره. این قرائنی رو ما در اختیار نداریم که به این نتیجه قطعی و 100% برسیم که این روایات صحیح هستند. فانها بلا بینه و برهان. اینم بدون بینه و برهان. این یکی ادعا بکنه در مذهب شیعه، میگه اینشون امام اکبرشون هست، اگر یکی به ما بگه که چون که قرائنی بوده، دلایل های زیادی بوده که ما به خاطر این قرائن ما میتونیم که یقین بکنیم که روایات شیعه صحیح هست یا روایات کتب اربعه صحیح است، میگه این هم یک بلا بینه و برهان. چون این چیز اصلا وجود بدون دلیل هست. انها قرائن تدلنا على صدور هذه الروايات فان ما ذكروا في هذا المقام وادعوا، در این مطلبی که کسانی که این ادعا کردند و ادعا کردند که انها قرائن تدلنا على صدور هذه الروايات من المعصوم علیه السلام لا يرجع شيء منها الى محصل. این که ادعا کردند ما دلایلی داریم، قرائن شواهدی هست که ما مطمئن هستیم که این روایات از ائمه نقل شده، ایشون میگن این بحث هیچ گونه فایده‌ای را نداره. لا يرجع شيء منها الى محصل. چیزی از اینا برای ما حاصل نمیشه، دستاویز برای ما قرار نمیگیرد. و احسن ما قیل فی ذلک، بهترین حرفی که در این مورد گفته شده، این در مورد قطعی صدور بودن این روایت شیعه، روایت کتب اربعه، ان اهتمام اصحاب الائمه، اینه که اصحاب ائمه اهتمام زیادی رو داشتن و ارباب اصول همون 400 رساله‌ای که میگن اصول سته اشاریه، بله اونها میگه اصحاب اونها و اصحاب کتب که در مورد حدیث خیلی اهتمام داشتن. خب این اهتمام کجا بوده؟ این خودش یک ادعای دیگری هست که ایشون باز اون دوباره این ادعا رد میکنه. میگه تا زمان محمدین الثلاثه، همین سه محمدی که محمد کلینی و توسی و صدوق، میگه که یدلنا علی ان الروایات التي اثبتوها فی کتب قد صدرت عن المعصومین علیه السلام. یعنی میگه بهترین حرفی که در این زمینه ما بتونیم بزنیم اینه که به خاطر اهتمام و توجهی که اصحاب ائمه داشتن، ما مطمئن میشیم که این روایت از ائمه صادر شده، زیرا که اصحاب ائمه شاگردانشون روایات رو اهتمام میداشتند و توجه میکردند که روایات رو جمع بکنن. این بهترین حرفی است که ما بگیم فان الاهتمام المذکور یوجب فی العاده العلم بصحه ما اودعوه فی کتبهم. با توجه به این توجهی که اونها داشتند، اهتمامی که داشتند، پس بنابراین ما میتونیم که عادتاً بگیم که بله علمی برای ما حاصل بشه که این روایت این کتبشون چیکار هست، صحیح است. میگه ولکن هذه الدعوه فارغه من وجوه. میگه که بهترین گزینه این است که کسانی این حرف میزنند، بعد میاد رد میکنه که این حرف یک حرف غیر منطقی هست و از چندین جهت اشکال داره. آقای خویی این حرف رو داره میزنه. میگه اولین نقطه ان اصحاب الائمه علیهم السلام و ان بذلوا غایه جهدهم و اهتمامهم فی امر الحدیث و حفظه من الضیاع والاندراس حسب ما امرهم به الائمه علیهم السلام. میگه اصحاب ائمه با اینکه زحمت کشیدن در این زمینه، تلاش کردن، توجه خیلی زیادی رو داشتن، به ائمه گفته بودن روایت ما توجه بکنید، الا انهم عاشوا فی دور التقیه. اصحاب ائمه همیشه در حالت تقیه بودند، در زمان ائمه در حالت تقیه بودند. ولم یتمکنوا من نشر الاحادیث علنا، نمیتونستند که روایت رو علنی برای مردم بیان بکنن. هیچ کدام از این ائمه شیعه مثل امام بخاری و مسلم و بقیه ائمه اهل سنت و الجماعت نرفتند به شهرها و در هر شهری مجلس حدیث نداشتند. هر یک از این بزرگواران هزاران نفر در مجلس درس می نشست و روایت اونها رو میشنیدند. اما علمای شیعه یا فرض بگیرید ائمه شیعه چنین مجالی برایشون نبوده. ولم یتمکنوا من نشر الاحادیث علنا، نمیتونستن روایت رو علنا بیان بکنن. الان این سوال هست، اینجا یک علامت سوالی من میگذارم، این علامت سوال آقایون باید پاسخ بدن. فکیف بلغت هذه الاحادیث حد التواتر او قریبا منه؟ وقتی که ائمه و اصحاب ائمه نمیتونستن در ملأ عام این روایت رو بیان بکنن، این روایت چگونه متواتر شد؟ یه حد نه تنها تواتر، از کجا به نزدیک متواتر هم نمیرسه، زیرا که عملا چنین چیزی ممکن نبوده که این روایت رو در واقع برای مردم علنی حتی برای شیعه خودشون بیان بکنن. و هكذا حال سایر الاصحاب الائمه علیهم السلام فان شدتهم فيما كانوا عليه وعدم تمكن من نشر الاحاديث علنا مما لا شك فيه ذو مسك. میگه این مطلبی که اصحاب ائمه همشون در حالت شدت بودن، در گرفتاری بودند، کسی نمیتونست حرفی بزنه، نمیتونستند احادیث رو علنا بیان بکنن. هیچ انسان عاقلی که یک ذره عقل داشته باشه در این هیچ گونه شکی
نمیتونه پیدا بکنه. بازم سوال میکنه و مع ذلك کیف یمکن دعوا انها قطعیه الصدور، با این وضعیت چگونه کسی میتونه ادعا بکنه که روایات کتب اربعه ما چیکار هست؟ حتما از ائمه هست. بله حتما از ائمه صادر شده. در این زمینه مطالب زیادی رو داره. این فقط یک موردی بود، یکی از دلایلی بود که قطعی الصدور بودن در واقع روایات رو از ائمه یا متواتر بودنشون به یک معنی هست. وقتی قطعی الصدور باشه یعنی خب که وقتی که زیاد باشن به حد متواتر. ما اصلا نمیتونیم اعتماد بکنیم که این روایت از ائمه هست. چگونه میتونیم ادعا بکنیم که متواتره؟ در اصل ادعا که آیا این کتاب اصول کافی رو کلا این حرفایی که در اصول کافی هست آیا حرفای امام جعفر صادق و باقر هست؟ آیا شما مطمئن هستی؟ میگن ما اطمینان نداریم. پس وقتی که در اطمینان نداریم چگونه ما میتونیم که ادعای تواتر بکنیم؟ به هر صورت من این مطالب رو که هست من اینو در واقع حتی طرقی که در اینجا وجود داره یعنی اینو میاد بررسی میکنه که این طرق به اصطلاح در حد تواتر به هیچ عنوان نیست. به هر صورت این دو تا سوال من دارم از علمای شیعه. یکی این که با وجود این تقیه‌ای که وجود دارد چگونه امکان دارد که شما ادعای قطعی الصدور بودن این روایت رو داشته باشید؟ و این سوال من نیست، سوال آیت الله خویی هست، امام اکبرتون. و سوال دیگر این که ائمه شما و شاگردان ائمه در حالت تقیه زندگی میکردن، نمیتونستن روایت رو علنا بیان بکنن، پس به چه صورت این روایات به حد تواتر یا قریب به تواتر در واقع رسیده؟ این سوالی هست که آقایون باید جوابش بدن. با توجه به تعریفی که بنده عرض کردم از حدیث متواتر، حدیث متواتر رو باید یک گروه خیلی زیادی از یک گروه خیلی زیادی روایت بکنن، از ابتدای سند تا انتهای سند، و به اندازه زیاد باشند که امکان و احتمال تبانی و همدست شدن بر دروغ گفتن وجود نداشته باشه. اینو برای ما اولا ثابت بکنند، جواب آقای خویی رو، آیت الله خویی رو بدن، بعد میریم روی این به اصطلاح بررسی این مطلبی که در اینجا هست. غیر از این، نه تنها این که ائمه شیعه نمیتونستند، الان مهمترین بحثی که الان ما داریم چیه؟ بحث امامت شیعه هست. درست. بحث امامت میدونیم که خب علمای به اصطلاح حکام بنی امیه و بنی عباس با چی ائمه مشکل داشتن؟ آیا با این مشکل داشتن برن تو مسجد نماز بخونند؟ نه. هیچ مشکلی رو نداشتن. برن یک مدرسه فقهی داشته باشند، هیچ گونه بحثی رو نداشتن. مشکلشون در این بود که اینها ادعای امامت بکنند. درست. مشکل اساسی بحث امامت بود که شیعه معتقد است اینا امام بودند و اولاتر هستند از حکام بنی امیه و بنی عباس، پس بنابراین بحث ما روی بحث امامت هست. آیا امامی که نمیتواند یک مسئله وضو رو در یک جمع بگوید که هیچ گونه ضرری به حکام نداره، به حکام بنی امیه و بنی عباس هیچ گونه ضرر نداره که امام جعفر صادق و فلان امامشون بیاد مثلا یک مسئله رو در مورد وضو مثلا مطرح بکنه، چگونه این امام میتواند که مبحث امامت خودش رو مطرح بکند، اون هم در حد تواتر؟ آن هم در حد تواتر. به طور مثال در کتاب اصول کافی در اینجا هست که ائمه به هیچ عنوان اجازه نمیدادند که شیعیان بر یک مطلبی اتفاق نظر پیدا بکنند، بر یک مطلبی. اون مطلب چی باشه؟ مطلب یک مطلب فقهی باشه، یک مطلب فقهی، نه بر امامت امام جعفر رو نمیدونم باقر و بقیه ائمه. به طور مثال در کتاب اصول کافی کتاب فضل العلم هست و جلد 1 صفحه 65 و باب اختلاف الحدیث، دوستان این نمایش بدن. باب اختلاف الحدیث هست در کتاب اصول کافی و صفحه 65 هست و روایت پنجم با این سند احمد ابن ادریس از محمد ابن عبدالجبار، حسن ابن علی از ثعلبه ابن میمون، از زراره ابن عین، عن ابی جعفر از امام باقر قال سألت عن مسألة. زراره میگه من از باقر سوال کردم در مورد یک مسئله، فاجابنی، یک جوابی به من داد. ثم جاءه رجل فسأله عنها، یک مرد دیگر اومد همین سوالو از امام پرسید، فاجابه بخلاف ما اجابنی، امام یک جواب دیگه داد، به من یک چیزی دیگه بود، به این سائل دوم یک چیزی دیگه بود. ثم جاء رجل آخر، نفر سوم اومد، فاجابه بخلاف ما اجابنی، یک جواب سوم داد بود. این جوابا با هم دیگه فرق میکنه. فرض کن اومده باشه سوال بکنه که اگر فلان کار رو انجام دادیم نمازمون درسته یا نه، به یکی گفته درسته، به یکی نمیدونم گفته درست نیست، به سومی نمیدونیم چه جواب داده دیگه. بخواد سومی رو یک جوابی داد که و اجاب صاحبی
فاجابه بخلاف ما اجابنی و اجاب صاحبی، یک جوابی داد که برخلاف جوابی که به من داده بود و جوابی که به نفر دوم داده بود. درست. کاملا متفاوت. فلما خرج الرجلان، این دو نفر وقتی که رفتن بیرون من بهش گفتم یا ابن رسول الله رجلان من اهل العراق من شیعتکم، دو تا شیعه عراقی شما بودند اومده بودند، قدما یسالانی فاجبت كل واحد منهما بغیر ما اجبت به صاحبه. یک جوابی دادی که هر یکی متفاوت است. منم سوال کردم چیزی گفتی به من، اونا دو نفر دیگه بنده خدا سوال کردن تو یک چیز دیگر به اونها به هر یکی گفتی. فقال یا زراره ان هذا خیر لنا و ابقى لنا، این برای ما بهتر هست، برای ماندگار بودن ما مفیدتر هست. ولکم ولو اجتمعتم على امر واحد لصدقكم الناس علينا، اگر شما اتفاق نظر داشته باشید بر یک مطلبی مردم قبول میکنند که بله امام شما ما هستیم، منبع شما ما هستیم. و کان اقل لبقائنا و بقائکم، این باعث میشه که ما شما از بین در واقع بریم. الان سوال اینجا هست، من این سوال دارم از آقای ابوالقاسمی و از بقیه، امامی که در یک مجلس خصوصی 3 نفر از شیعیان خودش را نمیتواند که بر یک مطلب اجماع بدهد، نمیتوند یک مطلب درستی رو به هر 3 نفر بگوید، به خاطر چی؟ به خاطر اینکه مبادا اینها اتفاق نظر داشته باشند و حکام از اینها خبر بشن و بیان سراغ امام رو بگیرن، دستگیرش بکنند و نهایتا اون از بین ببرند. چون این امامی چگونه میتواند در حد تواتر امامتش رو برای مردم ثابت بکند، یا اصحاب این امام چگونه میتوانند در حد تواتر چون این مطلبی رو در واقع به سمع دیگران برسانند. این یک مطلب دیگر این است که آقای میگه که این 31 روایت در اصول کافی هست، 31 روایت در اصول کافی، یا هر روایت دیگری هست. ما در یک از برنامه‌ها ثابت کردیم که آقای کلینی روایت جعل می‌کرده، سند جعل می‌کرده، یک روایت سرقت می‌کرده از اهل سنت، اینو می‌چسبوندن به این سند. یعنی سندهای جعلی داره. ما از کجا مطمئن باشیم که این 31 سندی که آقای کلینی در این کتابش که 31 سند نیست، بالفرض به هر اندازه‌ای که باشن اینها رو جعل نکرده باشه؟ آیا دلیلی هست؟ این یک مثلا این 31 روایتی که هست همش دلالت در ولادت امام زمان نمیکنه که ما بگیم که اینا متواتر. بله دقیقاً. در مورد باب نص و روایتی که در مورد اثبات اثنا عشر اومده بود، در مورد اثنا عشر اومده بودن، تقریباً حدود 20 خورده روایت بود. حدود 20 خورده روایت بود، ما هم بررسی کردیم. از میان این 20 روایت تقریباً 1/4 دلالت بر 13 امام میکرد. یعنی اینا دلالت اتفاق نظری بر 12 امام نداشتن. خب 20 نفر گفته باشند که بله امام وجود داره، فرض کنید 10 نفرش گفتند یا 15 نفرش گفتند 12 امام وجود داره، 5 نفر دیگرش گفتند که نه، یا 6 نفرش گفتند نه اماما 13 تا هستند. آیا این میشه گفت تواتر؟ و غیر از این دوباره در این مطلب میرسیم به این 40 روایتو که اومده، اونم ان شاء الله خدمت بینندگان عزیز من مطرح میکنم. غیر از این یک مطلبی که شیعه دچار آن بوده و گرفتار اون بوده بحث حیرت هست. بحث حیرت بعد از امام، اصلا به صورت کلی یک حیرت کلی دارن بعد از وفات حسن عسکری و یک حیرتی بعد از هر امام به وجود آمده. بعد از هر امام اصحاب خود اون امام در واقع در حیرت می بودند، متفرق می شدند و ما صدها روایت داریم در کتاب شیعه که راویان شیعه اومدند از امامان خودشون سوال کردند که امام بعدی کی هست؟ خب این همه حجم سوال به این معنی هست که در حد تواتر اونا نمیدونستند که امام کی هست. اگر واقعا شیعیان هر زمانی میدونستند که ما شیعه اثنا عشری هستیم، نیازی به سوال امام بعدی نبود. غیر از این خود همین کسانی که این روایت رو برای ما نقل کردند، اینها در آخر عمرشون مانند زراره و مانند سالم مثلا دچار حیرت شده بودند، مانند ابو هاشم جعفری، مانند برقی و دیگرانی که این روایت رو برای ما نقل کردند، اونا هم در واقع اومدن و گفتند که دچار حیرت شدند و این دلیل بر این است که روایاتی که این افراد گفتند این روایات دقیق و معتبری نبوده. خب از این که بگذاریم، مطلبی که شما به اون اشاره کردید، بالفرض که 40 روایت باشند، بالفرضی ما این همه تنازل هست که تنازل میدیم. اولا این تعدد سند رو باید ثابت بکنن، تعدد روایات رو در هر مرحله که چون این چیزی در مذهب شیعه بنابر اعتراف آقای خویی اصلا وجود نداره و با توجه به تاریخ شیعه، به فتواهای متضاد و متناقض ائمه شیعه، اتفاق نظر شیعه بر یک امری امکان پذیر نیست. به گونه‌ای که خودشون گفتند در وافی اومده و در کتاب‌های دیگه از علمای بزرگشون این تصریح کردند که در هر مسئله
مسائلی که نگاه بکنید اختلاف خیلی زیادی در واقع وجود داره. خب این 40 روایت، منظورم این 40 روایتی که در این آقایون مطرح کردن در این مقالهشون، نه 40 روایتی که در کتاب بحار الانوار اومده که 40 نیست، ما تجاوزاً قبول میکنیم که 40 روایت در واقع این باشن. این 40 روایت من میگویم که اینها 40 دلیل هستند برای عدم تواتر، هر کدومشون. یعنی این 40 روایت نه تنها نمیتونند متواتر باشند، دلیل بر تواتری نیست که 40 حدیث در اینجا آورده باشه. با توجه کن از اون تعریف تواتر ما گذشتیم، بالفرض این که ما قبول بکنیم آقا 40 روایت در یک مسئله اگر وجود داشت یعنی متواتر هست. من عرض میکنم که این 40 روایت 40 دلیل هستند بر عدم تواتر. این 40 روایت 40 دلیل هستند بر عدم تواتر. و این حرفی که در کلام بنده اونجا قطع کرده بودن در اون کلیپی که گرفته بودن، این مطلبی رو من از کتاب مشرحه بحار الانوار این گفته بودم و ایشون که نقد کرده بودن این 40 روایت رو. ایشون در کتاب تاریخ، در باب تاریخ ولی العصر این روایت رو در اینجا آورده و بررسی کرده و گفته که آیا معتبر هستند یا معتبر نیستند. من نمیخوام این مطلب رو دوباره در واقع باز بکنم که این روایت معتبرند یا معتبر نیستند. میخوام این نقطه رو ثابت بکنم که این 40 روایتی که در کتاب بحار الانوار آمده 40 دلیل هستند مبنی بر این که در مورد ولادت مهدی تواتری وجود ندارد. نه اینکه 40 تا دلیل بر تواتر باشند، این 40 تا دلیل هستند بر عدم تواتر. ایشون یک جمله اینجا واقعا اشاره کرده که خیلی جای تأمل داره، اگر دوستان این دوربین رو فعال بکنن. میگوید فیه اکثر، من بارها اینو نشون دادم این کتاب را که کتاب مشرحه بحار الانوار هست، مشرحه بحار الانوار و جلد دومش هست، آیت الله شیخ محمد آصف محسنی هست. در اینجا میگه فیه اکثر من 40 روایه، در اینجا بیشتر از 40 روایت هست. و المعتبر منها ما ذکرتین، من قبلا توضیح دادم، میگه شماره 5 هست با این شرط، شماره 33 هست با این شرط که دوباره خودش اینها رو نفی میکنه، نه 5 میتونه صحیح باشه نه 33 میتونه. پس بنابراین هیچ کدام از این 40 روایت معتبر نیستن. ببینید روایت صحیح نمیگه، روایت معتبر نیستند، اعتبار ندارن، یعنی از یک درجه در واقع فراتر رفته. میگه در اینجا میاد و توضیح میده این روایت رو. میگه ثم ان الروایت الثانیه و غیرها قد فصلت کیفیت ولادت القائم. این 40 روایت رو وقتی که بررسی میکنه میگه که روایت دوم و دیگران، یعنی روایت دیگری بعد از روایت دوم اومدن که قد فصلت کیفیت ولادت القائم، در مورد تفصیلات و جزئیات ولادت قائم هست. لکنها ضعیفه الاسانید، گذشته از این که ضعیفه الاسانید هستند، مختلفه متنا، اینا با هم دیگر تضاد دارند. مختلفتون متنا یعنی این روایات با هم دیگر متضاد هستند، با هم دیگر اختلاف دارند. و رواتها مجهولون، و راویانش مجهول هستند، و حکیمه هم که خودش هم توثیق نشده. پس بنابراین یک دسته از این روایات مانند روایت دوم و بقیه روایاتی که پشت سر هستند و درباره تفصیلات ولادت قائم هست، اینا چیکار هستند؟ مختلفتون متنا، از نظر متن با هم دیگر مختلفند، با هم دیگر تضاد دارند. و میفرم فهاد الروایات غیر معتبره لا ينبغي الاعتماد عليها في اثبات التفاصيل. این روایات چون که از نظر سندی ضعیفند و از نظر متن با هم دیگر متضاد هستند و راویانشون مجهول هستند، بنابراین غیر معتبر هستند. این نکته که من میخوام اینجا اشاره بکنم تضاد روایات است، اختلاف روایات است. خب روایت دوم و روایات دیگری که در این زمینه هستند، میرسه به روایت 12 و روایت الثانیه عشر، روایت دوم و غیرها، روایت 12 و روایت دیگری که این مفهوم دارند و مطلبشون یکی هست. مما یوافقها فی المضمون قصه خیالیه من بعض الروات کما یعرف الباحث. این روایت 12 و بعدی ها که در این مضمون یکی هستند، اینها یک داستان های خیالی هستند، افسانه‌ای هستند که اینها رو ساختن و بافتن. من بعض الروات کما یعرف الباحث اذا لم یکن من البسطاء والموصوف باستزاده. اگر انسان آدم ساده لوح در سادی نباشه نمیتونین حرفا رو قبول بکنه. و روایات و غیر المعتبره لا سیما مثل هذه الروایات ربما تغیر الثقافه الشیعیه، اینا منجر میشه که فرهنگ شیعه عوض بشه که عوض شده. و بعد از این میگه بعد از این
سند در شماره 21 روایت 21 محتاج الی توجیه معقول، نیازی به توجیه معقول داره. یعنی اصلا این روایت غیر معقولی هست، روایت غیر معقولی هست، نیاز به یک توجیه عقلانی دارد کما لا یخفى علی الخبیر، که بر هیچ انسان پوشیده این پنهان نیست. و در ادامه میگه که اظنها من مجعولات و فی صفحه 26 نسبت کلمات الی العسکری علیه السلام اظنها من مجعولات الغلات، اینا از ساخته و پرداخته غلات هستند. در اینجا 4 نکته رو در آقای آصف محسنی آیت الله نمیدونیم ایشون آیت الله العظما محمد عظما هستند ایشون، آیت الله العظما محمد آصف محسنی میاد در اینجا یک مطلب رو مطرح میکنه که این 40 روایت مختلفتون متنا، از نظر سندی با هم دیگر، از نظر متن با هم دیگر مختلفند، تضاد دارند با هم دیگر. و برخی از این روایات میگه که قصتون خیالیتون، افسانه هستند، نمیشد به اونها اعتبار کرد. و برخی از اونها روایت رو که ذکر کرده بود گفت محتاجتون الی توجیه معقول، نیازی به یک توجیه معقول دارد، یعنی اصلا این روایت غیر معقولی هست. و مطلبی که در صفحه 26 هم نسبت داده شده به حسن عسکری میگه مجعولات الغلات، از اونها من مجعولات الغلات، اینها از دروغهای ساخته و پرداخته غالیان هستند. مجموع این 40 روایت رو ایشون چیکار کردن؟ تقسیم کردن، یا این که با همدیگر متضاد هستند، یا اینکه افسانه هستند، یا اینکه نیاز به توجیه معقول دارند، یا اینکه جزء ساخته و پرداخته و روایات جعلی هستند که غلات اونها رو در واقع اومدند و مطرح کردند. همینایی که ادعا میکنن تواتر هستن. این 40 روایتی است که از نظر آیت الله العظما محمد آصف محسنی اینها مختلفند، متضادند، غیر معقولند، افسانه خیالی هستند، جز مجعولات و ساخته و پرداخته و روایات جعلی غلات هستند ایشون میفرمایند. و آیت الله الصغرا آقای ابوالقاسمی میگه که نه، اینا تواتر دارن، نمیدونی حرف صغرا رو قبول بکنیم یا اون کبرا و عظما رو قبول بکنیم. من این به خاطر این که این حرف آقای محسنی در واقع دقیق باشه، این گفتم بودم مختلفتون متنا، با اجازه شما نمیدونم بحث خیلی طولانی شد در اینجا، ما فکر کنم کلیپ هم نتونیم پخش بکنیم. اگر نتونستیم خب به هر صورت این مطلب ثابت بشه برای بینندگان عزیز. از این 40 روایت من 40 تا تضاد پیدا کردم. عجب. بله 40 روایت که گفتن 40 روایت متواتر 40 روایت هست. میخواید بررسی سندی بکنید، اون هم میگه که این واقعا خنده داره. این 40 روایت یعنی 40 تا تضاد، 40 تا دروغ، 40 تا وجه تمایز و اختلاف دارن. با توجه به اینکه آقای محسنی گفته بود مختلفتون متنا، قصه های افسانه و داستان های افسانه‌ای و خیالی هستند، نیاز به توجیه معقولی دارند و جز مجعولات غلات هستند. اینها واقعا یعنی یک مشت مجهول، یک مشت نمیدونم کذاب و دروغگو و مجهول جمع بشن، داستانهای افسانه‌های خیالی رو ببافند و به خورد مردم بدن، یا داستانهای غیر معقولی رو بسازند به خورد مردم بدن، مبنی بر این که امام زمان متولد شده، اینها رو میشود گفت که متواتر هستند. کدوم انسان اینو قبول میکنه؟ در این 40 روایت من اینو به صورت من یادداشت کردم در اینجا تمام این تضادها رو. به طور مثال در مورد نام مادر امام زمان هست، اگر از خود کتاب نشون بدم نمیدونم که وقت میگیره یا نه. به هر صورت در همین کتاب در مورد مادر امام زمان، در مورد مادر امام زمان که مادر امام زمان کی هست 7-8 تا قول در اینجا آورده. در یک جای اومده که نرجس اسمش، در یک جای اومده که ثقیل اسمش، در یک جای اومده ریحانه هست، در یک جای سوسن هست، در یک جای حکیمه هست، در یک جای خمت هست، در یک جای ملیکه هست، در یک جای مریم هست. در همین 40 روایت در مورد نام مادر امام زمان این همه در واقع اختلاف نظر وجود داره. حالا متواتر دیگه شما خیلی سخت نگیرید. به هر صورت ما میگیم اگر متواتر اینه مبارک باشه برای شما. آفرین بر شما که مذهبی به این استحکام و محکمی دارید که اصلا دیگه مو هم لای درزش نمیره. آفرین بر شما، ما قبول داریم اینو. منتها شما قبول بکنید که این تضادها دلیل بر تواتر هست. این تواتری که شما من نمیدونم چی هست که یعنی ادعا میکنم. در مورد تاریخ ولادت امام زمان در سال 254 این که میگم در همین باب هست که این چه روایت هستن 254 255 256 شما حساب بکنید به 40 تا میرسه یا نه 270 257 258. غیر از این بعضی گفتند که در ماه شعبان بوده،
در ماه شعبان هم چندین گروه هست. بعضی گفتند که 3 شعبان به دنیا اومده، بعضی گفتند 8 شعبان به دنیا اومده، بعضی گفتند 15 شعبان به دنیا اومده. یک گروه دیگه گفتند 17 رمضان بوده، گروهی گفتند نه 18 ربیع الاول بوده. روز چندم ایشون به غیبت رفتن؟ بعضی از روایت میگن که روز 7 به غیبت رفتن، روز 7. خود این روایت باز هم متضاده که در یک جای حکیمه میگه من امام زمان رو دیدم، یعنی بعد از روز 7 که من اومدم خونه امام حسن عسکری دیدم که امام زمان اونجا هست. بعضی روایت میگه نه وقتی اومدم غیب زده بود و رفته بود به غیب. در یک روایت دیگر میگه که همان شبی که ایشون به دنیا اومدن پرندگان اومدن از آسمان ایشون رو بردند در همون شب. و در روایت بخشی دیگر از روایت اومده که بعد از 3 روز از غیبت کردن، بعد از 3 روز از تولدش غیب شد. بعد از این در همین 3 روز بعدش میگه که حکیمی میگه من رفتم خونه امام، در برخی روایت میگه که دیدم، در برخی دیگه میگم که نه اصلا ندیدم امام زمان رو. و در برخی از روایت اومده که به محض این که متولد شد امام گم شد. یک دایه دیگه میگه، اون روایت دیگه هست، یک تضاد دیگه است. یک دایه دیگه اومده بود اون میگه که من امام زمان رو گرفتم از کنار مادرش و اونو برداشتم تو دست من بود، یه خب غیبش زد از دنیا رفت. جادوگری بود. خب این رشدش چگونه بوده؟ در برخی از این روایت اومده وقتی که 1 ماه بشه مثل 1 ساله هست. یعنی امام 1 ماهه رشدش به اندازه یک بچه و نوزاد 1 ساله هست. در برخی روایت دیگه در همین اومده که وقتی که 1 روزه باشه مثل 1 ساله هست. اول بود 1 ماهش میشه 1 ساله، الان گفت نه 1 روز امام میشه به اندازه 1 سال در واقع رشد بکنه. در یک روایت دیگر هست 1 روزه مثل 7 روزه هست. یک روز مثل 7 روز در واقع ایشون رشد میکنن. جای دیگه میگه نه وقتی که 7 روز باشه مثل 1 سال هست. 7 روزش به اندازه 1 سال ایشون در واقع رشد میکنن. چند ساله بودند که دوباره به سرداب رفتند. در برخی روایات 4 ساله بودند، 4 ساله یعنی در سال 4 سالگی رفتند. در روایت دیگه اومده 5 ساله بودند که به سرداب رفتند. در روایت دیگه اومده که سال 275 رفتند در سن 17 سالگی. الان بینندگان عزیز هم حساب بکنند اینا رو. داعش کی بوده؟ در برخی روایات اومده که یک زن ناشناس بوده، از همسایه اون زنی گرفتن آوردن، همون زنی که امام زمان میگه از دستم غیب شد. در یک روایت اومده که حکیمه بوده. در همین روایتی که در مورد حکیمه هست، بعضی روایت میگه که من وقتی که نشستم زیر پای مادر امام زمان که ایشون در واقع دایگی بکنم، منو خوابم برد. هم من خواب رفتم، هم مادر امام زمان خوابش برد. در برخی از روایت میگه نه من دیدم که این بچه از شکم مادر اومد بیرون، من این بچه رو گرفتم بردم پیش حسن عسکری. خب این مادر امام زمان نفاس داشت، یعنی خونریزی بعد از زایمان داشت یا نداشت؟ در برخی روایات میگه که نه اصلا خونی نداره، مادران ائمه اصلا نفاس ندارن. در برخی از روایات دیگه میگه که نه بوده و ائمه چون که راه طبیعیشون نجس هست و از اون درون خون هست و عادت ماهیانه هست و نفاس هست، ما از راه طبیعی نمیایم، از راه فرعی میایم، راه خاکی میایم، از ران پای مادرانشون. اونم که میگه از ران پان به دنیا میاد، بعضی میگه ران سمت راست، بعد میگفتن ران در واقع پای چپ. و در مورد اثر حمل که آیا بوده نبوده، در یک از روایات میگه که من شب ولادت امام زمان بود، مادرش رو نگاه کردم، دست کشیدم روی شکمش، اصلا اثر حملی نبود، آثار حاملگی اصلا نبود. در یک روایت دیگر میگه که تمام اینها رو من نگاه کردم، هیچ کدوم آثار حاملگی نداشتن، به جز سوسن دیدم که علامت حاملگی دارد. و این تقریبا 40 تضاد هست که در اینجا در خود این کتاب من در همین 40 باب که هست، همین 40 روایت هست، اینا در اینجا در واقع من یادداشت کردم. خب مطلبی دیگر این میگه 40 روایت، یعنی این که 40 نفر یا 1000 نفر روایتش کرده، نیاز بررسی سندی نداره. این 40 روایتی که در کتاب آقای بهارالانوار در اینجا در کتاب بهارالانوار اومده، نصف این روایت برمیگرده به صدوق. یعنی این که سند میرسه به 0، به 1 نفر میرسه. در کتاب در تعریف تواتر که خود شهید ثانیشون در اونجا معرفی کرده بود، یعنی یک گروه خیلی زیادی از گروه خیلی زیادی این چیکار بکنند؟ روایت بکنند. خب 20 روایت از این روایت شما برمیگرده به 1 نفر.
یعنی در حداقل درجه سند میرسن. روایتی که یک نفر اونم مثل صدوق که ما ثابت کردیم کذوب هست روایت جعل میکرده، روایات رو دستکاری میکرده، به چه صورت میشه که ما به اون در واقع اعتماد بکنیم؟ پس 40 روایت نیستن. این 40 روایت چون که منتهی میشن به یک سند به یک نفر، اینا همشون میشن یک نفر. 40 روایت نه. همین اسمی که گذاشتن روی برنامه یک کلاغ و 40 کلاغ واقعا هم جالبه. و نمیدونم تعریف در مورد داستان 40 کلاغ و یک کلاغ و 40 کلاغ نمیدونم که شما میدونید تعریف بکنید برای مردم. یک چیزی تو ذهن من هست، گرچه یعنی متفاوته، هر کسی یک تعریفی کرده. یکی از تعریفات یعنی علت این که گفتند یک کلاغ و 40 کلاغ، یعنی یک کلاغ میرسه به 40 کلاغ، یعنی از یکی که یک حرفی رو میزنه 2-3 خونه اون طرف تر بشه یک کلاغ میشه 40 کلاغ. میگه یک آقایی یک روزی در خونه خودش بلا نسبت بینندگان عزیز بیمار شد و استفراغ کرد. وقتی که استفراغ کرد رفت پیش خانمش گفت که من امروز خیلی مریض هستم، استفراغ کردم و از وقتی استفراغ کردم یک سنگ کوچیک چیز سیاهی از دهانم بیرون اومد مثل کلاغ بود. خب این حرف گذشت، یک سنگ ریزی مثل کلاغ. خانمش داشت خونه رو جارو میکرد. خلاصه خانم همسایه وقتی که رفتن سر کار بیرون مردا گفت به خانم همسایه‌اش گفت که میدونی امروز چی شده بود؟ نه. گفت که امروز خیلی شوهر من یک بیماری مبتلا شده که از شکمش یک کلاغ بیرون اومد، سنگریزه شد یک کلاغ. اونم رفت به شوهرش گفت، همسایه به شوهرش گفت که میدونی چی شده؟ گفت نه نمیدونم. گفت این همسایه‌مون بنده خدا مریض شده، از شکمش 2-3 تا کلاغ بیرون اومده امروز. خب اون همسایه بعدی رسید شد 10 تا کلاغ، به اون یکی دیگه رسید شد 30 تا کلاغ. و اون همسایه گفت من برم نگاه بکنم امروز این خبر دادی که از کسایی تو بازار تو کنار مغازه بودن. گفت میدونی امروز چی شده؟ گفت که نه. گفت این بیچاره همسایت که بغل تو مغازه داره این خیلی مریضی عجیب و غریبی گرفته، 40 تا کلاغ از شکمش بیرون اومده، خیلی بیماری خیلی واگیر داره. گفت خب من برم نگاه بکنم مغازه اومده با این وصف اگه 40 تا کلاغ از شکمش بیرون اومده باشه قاعدتا نباید سر کار اومده باشه. میگه رفتن نگاه کردن دید سر کارش هست. گفتند که 40 کلاغ از شکم تو بیرون. میگه کی گفته؟ میگه همه مردم شهر پره، به تواتر رسیده 40 کلاغ شد دیگه. این رفت به خانمش گفت که خدا خیرت بده، من یک سنگریزه گفته بودن سیاه بوده مثل کلاغ، تو این کلاغ درستش کردی تا مغازه من رسید شد 40 کلاغ. الان این روایتی که در اینجا هست از اونجا منبعش یک نفر، یک صدوق مثلا 40 روایت رو نمیدونم جعل کرده یا آورده. الان وقتی میبینیم 40 روایت صحیح و سند در مورد ولادت مهدی. الان دوستان توجه بکنند اگر این دوربین رو فعال بکنند عزیزان ما که من نشون بدم که این روایت 40 تا روایت نیست و از 40 نفر نیست، از یک نفره. روایت سوم کاف یعنی اکمال صدوق هست، روایت سوم کاف آورده. روایت چهارم کاف یعنی اکمال، روایت پنجم، روایت ششم، روایت هفتم و روایت نهم، روایت دهم، روایت یازدهم. ببین همش کاف هست، علامتی از کتاب یعنی کلاغ. و همچنین از روایت عرض بکنم که من شمردم اینا را 20 روایت تقریبا. روایت 14 و همچنین روایت بقیه روایتی که در روایت 15 روایت 16 روایت 17 روایت 18 روایت 19 روایت 20 21 22 23 و همچنین یعنی بازم بشماریم یا نه بشماری تا آخرش بری تا 40 کلاغ بری. اینا این چند روایت هست، از 10 تا روایت از غیبه توسی هست، 10 تا روایت از غیبه توسی، 20 روایت از آقای صدوق، 10 روایتش هم منتهی می شود به توسی. مجموع میشه چند نفر شدن؟ 2 نفر شدن. یعنی من یک کلاغ و 40 کلاغ واقعا اینجا صادق میاد. 20 تاش از صدوق، 10 تاش هم میشن از توسی، یعنی این 40 نفر نهایت شدن 2 نفر و 5 نفر از این روایت من اینجا علامت گذاشتم اینا روایت نیست، نقل تاریخ تولد هست. مانند روایت اولی که در اینجا هست روایت در واقع نیست. به طور مثال میگه کا یعنی اصول کافی، این از اصول کافی آورده که امام زمان در نیمه شعبان به دنیا آمده. این روایت نیست. 5 تا این مورد هستند، 20 تاش هم از صدوق هستند، 10 تاش هم از غیبه توسی هستند و مجموعاً شد چند تا دیگه؟
همین 2 سال ستمون، اونم با این تمتمه و در واقع این همه سر و صدا میگن که واقعا 40 روایت، اونم 40 روایت صحیح سند متواتر، شما اومدید روایت متواتر ما رو بررسی سندی بکنید. این خنده‌دار نیست، واقعا خنده‌دار هست به خاطر همین میخندید. واقعا خنده، یعنی بر چنین عقلی، بر چنین منطقی نمیدونم باید گریست یا باید خندید. اینم یعنی واقعیت و حقیقت این است که این 40 روایتی که آقایون ادعا میکنن که متواتر هست و حقیقت و واقعیتشون در واقع این گونه هست. جزاکم الله خیر. اجازه میدید یک میانبرنامه کوتاه بگیریم؟ 20 دقیقه بیشتر نداریم تا پایان. هنوز مطلب من مونده، یک میانبرنامه بگیریم. یک میانبرنامه کوتاه میبینیم با یک کلاغ و 40 کلاغ متواتر آقای ابوالقاسمی و مذهب شیعه که واقعا به حال مذهبت باید بخندی. آقای ابوالقاسمی خندات بیجا نبوده واقعا، چون شما اطلاع دارید، مردم رو سرشون کلاه میگذارید، مردم شیعه بیخبرن، شما اطلاع دارید از مذهبتون، از یک کلاغ و 40 کلاغتون، از روایت‌های متواترتون، از اون روایت‌های صحیح مضحکتون. به خاطر همین باید بخندید، واقعا باید بخندید. و من از بینندگان عزیزم خواهش میکنم که به افتخار آقای ابوالقاسمی و شبکه ولایت و مذهب شیعه اثناعشری یک کف محکم بزنن. بعد از میان برنامه برمیگردیم. آیت الله چرتکه از 700 تا 800 855 خب عیب نداره. از 1000 تا 1100 از 1000 تا 1100 واه عجب سوالی. از 1000 تا 1100 1330 باریکلا چه پاسخ ظریف و کاملی. از 1000 تا 1100 یه لحظه میشه یه بار دیگه سوالتون بگین؟ سوالتون چی بود؟ از 1000 تا 1100 1000 تا 1100 1000 تا 1100 1111 سال وفات علامه متین مجلسی. عجب جواب موشکافانه ای. عرض کنم که حالا از 1000 تا 1100 هم یه عدد بفرمایید. راهنمایی کنین یه مقدار بیشتر. میشه سوالتون رو بشکافین؟ حالا 1000 مثلا 1000 و کم پایین تر 40 و خورد 50 1555 مسلطی به اعدادا من خوشم اومد. چرتکه وسیله ای قدیمی است که برای انجام محاسبات به کار می رود. حدود 2300 الی 2700 سال قبل از میلاد مسیح اولین چرتکه توسط سومری ها مورد استفاده قرار گرفته است. در طول امپراتوری هخامنشی در حدود 600 سال قبل از میلاد مسیح ایرانیان اولین بار شروع به استفاده از چرتکه کردند. در دوره و زمانه ما نیز با وجود پیشرفت علم و تکنولوژی همچنان نمونه‌هایی از چرتکه خودنمایی می‌کنند. آیت الله بنز یکی از دانشمندان آلمانی آقای بنز که این مرسدس بنز به نام ایشان هست، ایشان میگوید از امام صادق علیه السلام 500 رساله به لاتین و زبانهای اروپایی
ترجمه شده. من از این کتاب ها 400 رساله را به دست آوردم و خوندم، اما 100 رساله دیگر به دست من نرسید. اگر اون 100 رساله دیگر را به دست می آوردم دیگر نیازی نمی دیدم که برم کتابخانه و کتاب دیگری را بخوانم، ولی چون اون 100 عنوان دیگر به دستم نرسیده، برای جبران آن خودم را شب و روز به زحمت می اندازم، در کتابخانه ها می چرخم، بلکه بتوانم جای خالی اون 100 رساله را پر کنم. بینندگان گرامی، مثل این که آقایان عادت دارند به نوعی شخصیت‌های مشهور دنیا رو به مذهب خرافاتی رافضه نسبت دهند. دیروز میگفتن انیشتین شیعه شده و امروز رفتن سراغ کارل بنز و لابد فردا حکم شیعه شدن اسحاق نیوتن و بیل گیتس و استیو جابز رو صادر میکنن و میگویند آنها شیعه ولایی بودند و از دارایی‌های خود در ماه محرم بین فقرا شل زرد و نذر ائمه تقسیم میکردند و اکتشافات و اختراعات خود را از لابلای هزاران روایت جعلی و اصول کافی و دایره المعارف خرافات شیعه بهارالانوار درآوردند. حاج آقا، اگر کارل بنز با الهام از 400 رساله امام صادق که هنوز اثری از آن نیست به این موفقیت رسیده است، پس چرا یک نسخه از آن را به شرکت ایران خودرو نمی دهید تا شاهفرگون‌هایی مانند پیکان و پراید و لگن‌هایی مانند سمن تحویل جامعه ندهد و هر ساله با تغییر صندوق عقب و چراغ جلو ادعای نوآوری و فناوری ننماید و مجبور نگردد با ازدواج نامیمون پژو و پیکان بمب متحرک آردی رو بلای جان مردم سازد و با دستیابی به این صنعت منت کارل بنز و امثال او را نکشد. و یا اینکه این علم امام برای دشمنان اسلام است و مسلمانان حق استفاده از آن را ندارند، و یا شاید هم شما نیازی به سواری بنز ندارید، چرا که سالهاست با این خزعبلات پیروانتان را سواری خود ساخته اید و سوار بر آنان تختگاز در میدان شهوترانی و زرندوزی بر یکدیگر سبقت میگیرید. حاج آقا، اگر کارل بنز با شما و امثالتان آشنا میشد دیگر نیاز به هیچ رساله ای نداشت، زیرا به جای آنکه پاره آهنی را زیر پای مردم اندازد جگر گوشه های مردم را زیر پای خود میانداخت. آیت الله بنز. وصال حق در تلگرام. عزیزانی که مایل به دریافت تازه های شبکه، اما از برنامه های زنده، کلیپ ها، احادیث، سرودها، سخنان علما، کتاب ها و مطالب مفید دیگر هستند، با مراجعه به پیام رسان تلگرام به زبان انگلیسی واژه وصال حق تیوی را جستجو نموده و پس از وارد شدن به کانال وصال حق کلید جوین را فشار دهند.
بله بینندگان عزیز و گرامی، دیدید یک کلاغ و 40 کلاغ امام زمان شیعه و ابوالقاسمی و شبکه ولایت و خنده هایی که واقعا از ته دل بود دیگه، باید میخندید. خیلی هم خنده داره به قول خودش. جناب استاد کلیپی گفتیم که قطع کرده بودن و در مورد این کمی توضیح بدید چون کلیپ رو دوستان آماده کردن. کلیپ در واقع من در وسط یعنی مطلبی رو در مورد این 40 روایت گفته بودن، نقل قول از آیت الله محسنی که این روایت رو بررسی کرده بود و گفته بود که این روایات غیر معتبر هستند، هیچ کدوم از این روایات معتبر نیستند که من این خود کتاب رو نشون دادم. اما آقایون وقتی که بررسی میکردند یا میخواستن کلیپ بگیرند، اگر این مقطع رو می آوردن، خب بینندگان میفهمیدند که آیت الله لازما محسنی گفتند که این روایات غیر معتبر هست. وقتی که غیر معتبر هست چگونه میتواند که در واقع متواتر باشه؟ یعنی 40 تا آدم بی اعتبار رو شما سر هم بگذارید معتبر که نمیشوند. 40 تا دروغگو یک حرفی رو بزنن حرفشون معتبر نیست. این مقطع رو از وسط کلام بنده قطع کرده بودن. خب این کلیپ رو احمد جان آماده میکنه، بعد من اینجا از اصل کلیدم انشالله نشون میدم. احمد جان اگر آماده است پخشش کنید شما. واقعا بدبختی این مذهب شما تا به این اندازه است که اسم باب رو جرئت نمی‌کنی بخونی. من اینجا چالش میدم به تو، به قزوینی، به ابوالقاسمی، به یزدانی، به شریفی، به زارعی، به همه ولایت که این باب رو بیان بررسی سندی بکنن، یک روایت صحیح از این باب بیارن که امام زمان به دنیا آمده. این چالش رو باید داشته باشید، بنویسید دفتر خاطرتون. بفرمایید. این بابی رو که اگر قراره که کلینی بخواد ولادت مهدی رو ثابت بکنه، صحیح ترین و صریح ترین روایات رو جمع کرده در باب مولد صاحب که 31 روایت در اینجا هست و 40 روایتی که در کتاب بحار الانوار بود، اینا همه برگرفته از کتاب‌های معتبرشی است. برگرفته از کتاب کافی هست کلینی کتابش و همچنین برگرفته از کتاب غیبه توسی هست و کتاب اکمال صدوق هست. این 3 نفر جز برترین علمای شیعه هستند، صاحب اصول اربعه شما، صاحب 4 کتاب اصلی مذهب شما هستند. آقای کلینی، آقای توسی و همچنین در کتاب اکمالی که به اصطلاح مال صدوق هست، اینا 3 کتاب اصلی شما هستند. آقای مجلسی اومده از این 3 کتاب 40 روایت رو ذکر کرده که آقای محسنی گفتن هیچ یک از این روایات معتبر نیست، حرف من نیست. و در جلسه بعد انشاءالله کتاب روایات باب مولد صاحب از کتاب اصول کافی رو، قدیمی ترین کتاب شما رو ما بررسی خواهیم کرد. ما هرچی گفتیم که یک شماره از این شماره 31 تایی که در این کتاب مولد هست، باب مولد هست، شما بفرمایید که ما بررسی سندی بکنیم، شما تفریح رفتید از جای دیگه میخواهید بخونید و این انشاءالله این ادامه صحبت ها در برنامه بعد بود. تشکر میکنم. این اصل کلیپ است، اصل برنامه. حالا ببینید که این جنایتکارا، این خائنین که واقعا به حال خودشون باید بخندن، چی کار میکنن؟ از این کلیپ رو چطور قطع کردن؟ یعنی یه مرحله قبل از علم اسناده. شما چون یقین داری دیگه اصلا به سند کار نداری. خب میگه خیلی واضحه. اما آقایون وهابی وقتی شیعه بهشون زنگ میزنن یا این متواتره، میگه نه، نگاه کنید شما در متواتر باید یکی روایت‌ها بررسی بشه. اگر همش صحیح بود، یک صحیح بود، اون موقع میشه چی؟ میشه متواتر. کلیپ بعدی با هم دیگه ببینیم که تماس یکی از بیننده با اونهاست. کلیپ شماره 207 رو اگر کارگردان عزیز برنامه جناب آقای کیا لطف بکنن آماده بکنن با هم ببینیم. تماس یکی از شیعیان عزیز و گرامی گرفتن با اینها. همین قسمت است. بله. قراره که کلینی بخواد ولادت مهدی رو ثابت بکنه، صحیح ترین و صریح ترین روایات رو جمع کرده در باب مولد صاحب که 31 روایت در اینجا هست و 40 روایتی که در کتاب بحار الانوار بود، اینا همه برگرفته از کتاب‌های معتبرشی است. برگرفته از کتاب کافی هست کلینی کتابش و همچنین برگرفته از کتاب غیبه توسی هست و کتاب اکمال صدوق هست. این 3 نفر جز برترین علمای شیعه هستند، صاحب اصول اربعه شما، صاحب 4 کتاب اصلی مذهب شما هستند. آقای کلینی، آقای توسی و همچنین در کتاب
اکمالی که به اصطلاح مال صدوق هست، اینا 3 کتاب اصلی شما هستن. آقای مجلسی اومده از این 3 کتاب 40 روایت رو ذکر کرده و در جلسه بعد انشاءالله کتاب روایات باب مولد صاحب از کتاب اصول کافی رو، قدیمی ترین کتاب شما رو ما بررسی خواهیم کرد. ما هرچی گفتیم که یک شماره از این شماره 31 تایی که در این کتاب مولد هست، باب مولد هست، شما بفرمایید که ما بررسی سندی بکنیم، شما تفریح رفتید از جای دیگه میخواید بخونید. بله. دقیقاً در اینجا اومدن همون حرفی که حضرت استاد فرمودن که محسنی، آیت الله العظما محسنی گفته که این 40 روایت معتبر نیست و استاد تکرارم میکنن که این حرف من نیست، حرف آیت الله محسنی است. این قسمت رو خیلی مکارانه از وسط حذف کردن، برداشتن، چون اگر این حرف آیت الله محسنی در اونجا میذاشتن دیگه از این کلیپ نمیتونستن که اون سوء استفاده‌ای که میخواستن بکنن رو انجام بدن. جناب استاد. بله، شما هم که وقت تموم شده، نمیدونم چقدر به بنده وقت میدید که مطلب 6 دقیقه وقت داریم. حالا احمد جان اگر ارفاق بکنن یک 5 دقیقه دیگه هست. بله. من عرض میکنم خدمت جناب آقای ابوالقاسمی که امروز یکی از این 2 گزینه رو قبول بکنند، یا شتر باشند یا مرغ باشند. اینو برای ما مشخص بکنند. اگر مدعی تواتر هستند که روایات متواتر هست، خب ما بحثایی رو ارائه دادیم، بیان ثابت بکنند که این روایات متواتره. جواب آقای آیت الله خویی رو و جواب شاگردش و آیت الله محسنی رو بیان بدند که ایشون در واقع اشتباه کردند. تواتر امکان پذیر هست در مذهب شیعه، برخلاف ادعای آیت الله خویی یا آیت الله محسنی. این یک مطلب. مطلب دوم این که ایشون بیان رو حرفشون بایستند. همین که میگویند که وقت 40 روایته میخوای بررسی سندی بکنی خنده داره. خب روی حرفتون حداقل بیستید. آیا در صورتی که 40 روایت در یک مسئله بود دیگه نیازی بررسی سندی نیست، این آمنا و سلمنا باید قبول بکنیم؟ اگر این حرف رو هم قبول بکنید، اگر مبنای شما این باشد، این اصل شما در تحقیق و بررسی باشد، تیشه به ریشه تشیع زدید. چطور؟ به این گونه که در کتاب‌های شیعه من این عرض می‌کنم که روایات متعددی 10 ها و چه بسا که یعنی نگویم که صدها، اما میگه حداقلش 10 ها روایت مبنی بر این وجود دارد که مهدی آخر الزمان و مهدی موعود، منجی عالم، امام زمان، هر کسی اسمش رو بگذارین، امام موسی کاظم هست، نه محمد ابن حسن عسکری. عجب. یعنی اگر مبنا این باشه که وقتی که 40 روایت باشه خلاص دیگه جایی برای بحث و بررسی سندی وجود ندارد و هر کسی این کار رو بکند کار یعنی غیر علمی هست، از اصول علمی دور هست و مسخره هست یا اینکه کارش واقعا خنده‌دار هست. خب روی این حرفتون بیستید. ما میریم با این مبنا، من با مبنای علمی قبلا بررسی کردم که متواتر رو تعریف کردم، برخلاف ایشون که تعریف نمی‌کنن. من تعریف کردم، شما بیایید این تعریف رو بر این روایت مهدی تطبیق بکنید. آمنا و سلمنا. اگر تونستید تطبیق بکنید، یعنی در هر مرحله و در هر طبقه بیارید که چند نفر این روایت رو مسئله مهدویت رو نقل کردن. این مطلب. مطلب دوم این که در کتاب‌های شیعه ما می‌دونیم که بحث واقفیه، یعنی اون کسانی که بعد از وفات امام موسی کاظم معتقد بر این بودند که ایشون مهدی موعود بوده و اکثریت شیعه بودند. ایشون معتقد بودند که این گروه معتقد بودند که امام موسی کاظم مهدی موعود هست و در این زمینه روایات زیادی در واقع وجود داره و کتاب‌های زیادی هم نوشته شده. و از قضا و از حسن اتفاق آقای توسی، ابی جعفر محمد ابن حسن توسی، صاحب کتاب استبصار و تهذیب و یکی از محمدین ثلاثه به قول آقای آیت الله خویی، کتابی دارند به نام کتاب الغیبه. این کتاب الغیبه، این فلسفه نوشتن کتاب الغیبه، یا این نوشتن یا نعمانی نوشته یا کتاب دیگری، حتی که اکمالی که توسی نوشته، این به خاطر رفع حیرت بوده. حتی پدر توسی، ببخشید صدوق، کتاب فکر کنم داره به نام الامامه و تبصره من الحیره اگر اشتباه نکرده باشم. یعنی این که این حیرت رو میخوان دفع بکنن، به خاطر اینکه این حیرت تشیع و سرگردانی تشیع رو رفع بکنن اومدن کتاب غیبت نوشتن. آقای توسی در این کتاب 40 روایت آوردند از یک از کسانی که اسم میبرند. این 40 روایت بدین معنی هست که مهدی موعود امام موسی کاظم هست.
40 روایت وجود داره در کتاب الغیبه که اینا گزینش کرده، انتخاب کرده، قطعا اصل کتاب این اندازه نبوده، اینا رو از یک کتاب گرفته. این 40 روایت میگن که بعد از موسی کاظم امام دیگری نیست، امام موسی کاظم در حالت به غیبت رفتند و امام موعود، مهدی موعود منجی عالم موسی کاظم هستند. با توجه به این که روایاتی که در مورد مهدی بودن امام موسی کاظم هست خیلی قوی تر هست و صحیح تر هست، بنابر مبنای خود شیعه دارند و در واقع از اختلاف متن هم کمتر برخوردارند، یعنی روایات متضادی نیستند. 40 روایت، من 40 تا تضاد را ازش یعنی برای بینندگان عزیز گفتم. این 40 روایتی که آقای طوسی آورده که دلالت بر مهدی بودن امام موسی کاظم میکنند، هم از نظر سندی قوی تر هستند و هم از نظر متنشون سالم تر هست و تضادی در اونها وجود ندارند. به نظر شما آقای طوسی این روایت رو چگونه رفع کرده و اینا رو جواب داده؟ با همین کار به قول آقای خنده آوری که 40 روایت اومده بررسی سندی بکنه. کسی نبوده که به آقای طوسی بخنده. آقای طوسی 40 روایت یعنی متواتر، با چه عقل و منطقی اومدی این 40 روایت رو میخوایی تصحیح و تضعیف بکنی، از نظر سندی اینا رو بخوای رد بکنی؟ و جالب این است که آقای طوسی از در اکثر این روایت وقتی که میاره میگه این خبر متواتره، این خبر متواتره، این ببخشید خبر واحده. خبر واحد یعنی روایتی که به حد تواتر نرسیده. 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 10 تا 40 تا خبر واحد که اینجا جمع بشن میشن خبر متواتر. اما ایشون در مبنایی که داره برای رد مثلا واقفه و کسانی که معتقد به مهدی بودن امام موسی کاظم بودن میگه نه این خبر واحده، این خبر واحده، این یک نفر روایت کرده. یعنی این کتاب الغیب در رد واقفیه نوشته شده برای اثبات غیبت در واقع مهدی یعنی محمد ابن حسن نوشته شده و تمام مهدی های گذشته رو نفی میکنه. ما میدونیم که بعد از هر امامی چندین مهدی پیدا میشد، چندین تصورم این بود که این کتاب حتما در اثبات امام 12 روایت هایی که در اثبات ایشون هست. خب به هر صورت وقتی که ایشون اثبات بکنن معنیش این است که اونها رو دیگه نفیشون کرد. درست. خب الان با هم یک من میخوام اگر مبنا این باشه وقتی 40 روایت شد ما چشم و گوش خودمون ببندیم اصلا شیعه اثناعشری متولد نمیشد، امکان نداره چنین چیزی. الان با هم این کتاب غیبه رو فقط یعنی صفحات من نشون میدم چون وقت نیست اینا رو من بخونم. دوستان اینو فعال بکنند. کتاب الغیبه هست، کتاب الغیبه ابی جعفر محمد ابن حسن طوسی و اینم صفحه اول و مشخصات این کتاب. در اینجا آورده در صفحه 39 الکلام فی الواقعه، اینجا واقعه نوشتمون واقفه بکنم اشتباه چاپی باشه که در مورد واقفی ها هست، اون کسایی که بعد از موسی کاظم معتقد به امام دیگری نبودن. موسی کاظم آخرین امام و مهدی موعود هست و اکثریت شیعه بودن. این مطلب رو من توضیح بدم که بعد از هر امامی که از دنیا میرفته اکثریت شیعه اثناعشری نبودن، یعنی به خلاف به امام بعدی معتقد نبودن. فقط یک گروهی فقط معتقد به امام بعدی بودن که نهایتا رسید به 12 امام. بعد از وفات امام حسن عسکری تقسیم شدن به 13 یا 14 فرقه. از این 13 14 فرقه فقط یک فرقه معتقد به مهدی بودن محمد ابن حسن عسکری بوده. 10 فرقه دیگری که قبل از اثناعشری بودن معتقد به مهدی بودن بقیه مهدی‌ها بودن، نه محمد ابن حسن عسکری. خب ایشون میاد در اینجا فإن قیل، میگه اگر کسی به ما این اعتراض رو بکنه که کیف تعولون علی هذه الاخبار و تدعون العلم بموتی، قبلا روایتی رو میاره که امام موسی کاظم از دنیا رفتن دیگه، تمام، یعنی مهدی نیستن. اگر میگه کسی اعتراض بکنه که شما این اخبار چگونه قبول میکنید که امام موسی کاظم از دنیا رفته و تدعون العلم بموتی والواقفه تروی اخبارا کثیره، و واقفی ها روایات زیادی رو نقل میکنند، روایت میکنند که مضمونشون این هست که انه لم یمت، موسی کاظم نمرده، و انه القائم المشار الیه، و ایشون قائم آل محمد هستند که به اون در واقع اشاره شده. قلنا، این در واقع در اینجا جواب میده. قلنا این جوابش میده. الان جوابش چی هست؟ و در اینجا میگه که و نحن نذكر جملا مما رواه و نبین القول فيها، ما تعداد از این روایاتی رو که این آقا آورده مبنی بر مهدی بودن موسی کاظم، این روایات رو میاریم بررسی میکنیم. فمن ذلك اخبار ذكرها ابو محمد علی بن احمد العلوی الموسی فی کتابه فی نصرة الواقفه. این ابو محمد موسوی کتابی نوشته در تأیید مذهب واقفی ها. در اون کتاب روایاتی رو آورده
کرده ما از این روایات 40 روایت رو اینجا میگه جملا، یعنی یک تعدادی رو 40 روایت رو در اینجا ذکر کرده، ما اینا رو میاریم بررسی میکنیم. قال حدثنی این یکی قال حدثنی از اینجا شروع میشه. این یکی رو من اینجا علامت نزده بودم، یعنی الان از 40 روایت بیشتر شد. این یکی رو من متوجه نشدم. خب میگه فلانی گفته، این آقای ابو محمد گفته که فلانی حدثنی فلان، سند رو میاره که از فلان و فلان تا اینجا که سمعت ابو عبدالله یقول لا ینسجنی والقائم ابو. امام جعفر گفته که بین من و بین امام قائم پدری دیگر نیست، یعنی این که فرزند من امام غایب هست، یعنی موسی کاظم. خب در اینجا چی میگه؟ فهذا اولا خبر واحد. این روایت که روایت واحد متواتر که نیست ما این قبول بکنیم. خب یک خبر واحد. بعدش روایت دوم که اینجا من شماره اشتباه شده که شماره اول زدم، یک سند دیگر می آورد تا همین مطلب رو. سند روایت سوم بعد میگه این خبر واحده، یعنی یک روایت خبر متواتر. خبر واحد یعنی اون روایتی که تعداد راویانش به حد تواتر نرسیدن. امکان داره 2 نفر، 3 نفر، 4 نفر، 5 نفر یا کمتری بیشتر باشن. منتها ما نمیتونیم که در تمام ادوار سند این چیزی در تمام طبقات وجود نداره. روایت ماتی قال الموسوی حدثني فلان، یک روایت ان الله استنقذ بنی اسرائیل، الله متعال بنی اسرائیل را با موسی نجات داد و الله متعال این امت را با همنام موسی نجات میدهد، یعنی موسی کاظم. روایت من نمیخوام روایت رو بخونم، بعض میگن اینم خبر واحده. روایت سوم حدثني حنان بن صدر، روایت چهارم و روى زید الشحام، روایت پنجم حدثني بحر بن زیاد، روایت ببین میگه خبر واحدن اینا. حدثني روایت ششم حدثني ابو محمد و قال بهذا الاسناد، سند دیگر با من روایت. قال و روى جعفر بن سماع، روایت دهم. قال و حدثني عبد الله بن سلام قال و اخبرني علي بن رزق الله، روایت دوازدهم. قال و حدثني عبد الله قال و حدثني ابو عبد الله قال و حدثني حنان بن صدير حدثني ابراهیم بن محمد. فقط این شماره ها رو بینندگان عزیز در ذهنشون داشته باشن و 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 و 30 و 31 32 33 34 35 36 و 37 38 39 اینم 40 به اضافه اون یکی 41. الان بعضا من سوال میکنم از آقای ابوالقاسم، پسرم آیا بازم سر حرفت هستی که وقتی 40 روایت شد انسان نباید بررسی سندی بکنه؟ یعنی متواتر هستند و دیگه نیازی بررسی سندی نیست، ما مجبوریم باید قبول بکنیم دیگه این روایت به قول خودشون یقین آوره. 40 روایت وجود داره و آقای جالب اینجا است که آقای طوسی در هیچ یک از این روایت نگفته که نمیدونم این ضعیفه، این فلان اشکال داره، این فلان اشکال داره. در آخر میگه که اینا واقفی هستن. واقفی ها در عموم یعنی نمیشه به حرفشون اعتماد کرد، یک چیزی رو میاره در مورد راویان واقفه. اما 40 روایت بنابر آقای این مثلا اصلی که دارن 40 روایت ولو اینکه ضعیف باشه میشه متواتر. این ادعای آقایون این است که ولو اینکه کافر باشه، ولو اینکه کافر باشه. البته نشد که ما ادامه کلیپ رو یعنی خیلی جالب است که ولو اینکه کافر باشه عدالتش شرط نیست، نمیدونه هر کسی باشه، ولو اینکه ندانیم که چه کسی این روایت رو نقل کرده. و جالب این است که مطالبی که میاره از کتاب اهل سنت از در ادامه کلیپ از کتاب‌های محدثین نیست، از کتاب‌های اصولی ها هست و از کتاب‌های فقهی اهل سنت آورده که اصلا بحثی به علم حدیث در واقع ندارن، به استثنای یکی دو مورد که ان شاء الله در جلسه بعد من این مطلب رو بهش اشاره میکنم. مطلب دیگر جالبتر من خدمت بینندگان عزیز عرض میکنم که شما فکر نکنید که این فقط همین 40 روایت هستن درباره این که موسی کاظم مهدی آخرالزمان بوده. 40 روایت نیست، بلکه 40 کتاب شاید باشه. درست. توجهید؟ یعنی 40 روایت نیست، بیشتر از اینه. در این زمینه همون گونه که شیعیان اثناعشری یعنی خب بعد از وفات حسن عسکری و بعد از در واقع ادعای که در زمان حیرت و غیبت بوده اومدن کتاب نوشتن، مانند طوسی اومده مثلا کتاب نوشته به نام این کتابی که نشون دادن کتاب الغیبه برای اثبات غیبت مهدی، و نعمانی اومده کتاب نوشته برای به نام الغیبه. نمیدونه پدر صدوق نوشته و پدر و پسر در این زمینه کتاب‌هایی رو دارن. برای چی؟ برای اثبات غیبت امام 12مشون که ایشون مهدی بودند و غایب شدند. قبل از اینها
چندین کتاب نوشته شده توسط شیعیان واقفی که پیروان امام موسی کاظم بودند و مدعی بودند که کتاب نوشتن برای اثبات غیبت امام موسی کاظم که مهدی موعود هست. و جالب این است که نویسندگان این کتابها هم انسانهای ثقه‌ای بودند. نویسندگان این کتاب‌ها انسان‌های صغیر بودند. من فقط در کتاب رجال نجاشی نگاه کردم چند مورد را که این کتاب اصلش هست که به اصطلاح فهرست نویسندگان شیعه. دوستان این کتاب رو نشون بدم. رجال نجاشی هست که بارها این کتاب رو دیدیم. فهرست اسماء مصنفین شیعه، نویسندگان شیعه که در اینجا جمع کرده، مشهور است به رجال نجاشی. الان ببینیم که این نویسندگان شیعه چه کتابهایی رو در واقع نوشتن و چه افرادی بودن. اینجا میگوید که در صفحه 37 این کتاب هست و مورد 73 هست. حسن ابن علی ابن ابی حمزه اسمه فلان در اینجا میگه که و رأیت شیوخنا یذکرون انه کان من وجوه الواقفه. این آقا حسن ابن علی از بزرگان واقفه بود، یعنی کسانی که معتقد به امامت و مهدویت موسی کاظم بودن. و بعد از این میاد کتابهای ایشون رو معرفی میکنه. و له کتب، ایشون کتابهایی رو نوشتن و کتاب فلان و فلان داره. و در صفحه بعد میاند که و کتاب المتعه و کتاب الغیبه و کتاب الغیبه، ایشون کتاب الغیبی هم داشتن. خب ایشون که اصلا معتقد به ائمه اثنا عشر نبوده، آخرین امامش موسی کاظم بوده. کتابی نوشته مثل آقای طوسی کتاب الغیبه. این یک مورد. مورد دیگری در همین کتاب حسن ابن محمد ابن سماعه، حسن ابن محمد ابن سماعه و مورد 84 ابو محمد کندی سیرفی من شیوخ الواقفه کثیر الحدیث فقیه ثقه. ایشون از بزرگان مشایخ واقفیه هست و زیاد روایت کردند و فقیه و ثقه هستند. ایشون هم یک کتابی دارند به نام، یک از کتاباشون هست وله کتبون، کتابهایی رو دارند. یک از این کتابهاش کتاب الغیبت است، برای اثبات غیبت امام موسی کاظم نوشته. در صفحه 280 و مورد عرض بکنم که 563 عبدالله ابن جبله هست، ابن حیان ابن ابجر الکنانی ابو محمد عربی صلیب ثقه. ایشون هم ثقه بودن. و کان عبدالله واقفا، ایشون واقفی بوده. و کان فقیها ثقه مشهورا، فقیه و ثقه و مشهور بوده. ایشون کتابهایی دارن، من جمله کتابهاشون و کتاب الصفه فی الغیبه علی مذاهب الواقفه، کتاب الصفه را دارن در مورد غیبت بر اساس مذهب واقفه. یعنی میخواسته که غیبت امام موسی کاظم رو ثابت بکنه. غیر از این 667 اینجا فرد دیگری هست، علی ابن حسن کان من وجوه الواقفه و شیوخهم، یک کتابی نوشته به نام کتاب الغیبه. و نفر بعدی علی ابن عمر اعرج و کان واقفا له کتاب الغیبه که کتاب الغیبه نوشتن. در صفحه بعدی 676 علی ابن حسن ابن علی و کان فتحی، ایشون فتحی بوده، در همزمان با واقفه بوده و ایشون هم یک کتابی دارن کتاب الغیبه بوده. و بعد 679 علی ابن محمد ابن علی ابن عمر و کان ثقه فی الحدیث واقفا فی المذهب، ثقه بودن در حدیث، واقفی المذهب بودن، صحیح الروایت ثبتا، مورد اعتماد بوده، مورد وثاقت بوده، معتمدن علی ما یرویه. و ایشون هم یک کتابی دارن به نام کتاب الغیبه که هست. پس بنابراین 40 روایت نیست، میشه از 40 کتاب پیدا کرد برای اثبات مهدی بودن امام موسی کاظم. و یک مطلب دیگر ایشون میگن که در مورد، من اجازه میخوام این مطلب رو، مطلب آخرم هست، ایشون میگن در مورد مهدی در معجم احادیث مهدی 1000 خورده روایت داریم برای مهدی. خب ما بازم قبول میکنیم 40 روایت گفتی، خب این 40 روایت کیچی؟ ما چندین کتاب معرفی کردیم که روایات رو جمع آوری کردن برای این که امام 12 اصلا وجود نداره، امام 7 و 8 اصلا، امام 8 و 9 دیگه بعد از اون دیگه امام‌های وجود ندارن. امام موسی کاظم بوده امام مهدی آخرالزمان. چندین روایت، 40 روایت رو که من خدمت شما 41 روایت رو من نشون دادم، به اضافه کتاب‌هایی که در این زمینه بزرگان شیعه نوشتند و افرادی که ثقه بودند در روایت.
ایشون میگه که 1000 خورده روایت هست در مورد مهدی، چگونه میخوایم که ما متواتر رو بیایم بررسی سندی بکنیم؟ این نیازی نداره. بازم میگم پسرم، آیا اگر 1000 خورده روایت بود یعنی آمنا و سلمنا جای بحثی دیگه وجود نداره؟ کتاب صیانة القرآن من التحریف، این تعریف علامه آیت الله محمد هادی معرفت هست که خیلی در ایران معروف هست و اینم صفحه اول کتاب، اینم مشخصات کتاب چاپ شده در ایران، مؤسسه تمهید و مطبعه یاران. و در این کتاب میاد میگه که 1000 حدیث و حدیث، 1001 حدیث، میگه ما جمعه المحدث النوری، روایاتی که محدث نوری تبرسی جمع کرده، من روایات به شأن مسئله تحریف تربو علی 1100 حدیث، بیشتر از 1000 خورده هست، بیشتر از 1100 هست و دقیقاً 1122 روایت هست. ایشون هم میاد با همون روایت که بعضی از این روایت نمیدونن معنیش چی هست و بعضی نمیدونن فلانند و در مورد تفسیرند، خلاص این روایت رو به این گونه در واقع رد میکنن. نهایتا در آخر میگه که نمیدونم 300 روایت میمونه، از این 300 روایت بعدش میمونه که 200 روایت میمونه و ولی اینکه 200 روایت باشه، ولی اینکه همه 200 تا هیچ 40 تا باقی میمونه و غیر از این. در مورد تحریف قرآن در خود کتاب اصول کافی 10 مورد وجود داره که جای هیچ گونه تعویلی در واقع نداره، صراحتا اومده هاکذا نزلت یا هاکذا نزل به الجبریل هاکذا تنزیل، که من این روایت رو در واقع نشوندم. اگر معیار اینه که 1000 تا دروغگو یک مطلبی رو گفتن، خب شما 100% باید معتقد به تحریف قرآن باشید. اگر مبنایتون این هست، اینو قبول دارید، باز ما حرفی نداریم. اگر نه از این مبنایتون برگشتید میخواید اثبات تواتر بکنید، خب اون اصول علمی هست و تعریف متواتر است. برای بینندگان ما تعریف بکنید این متواتر رو و تطبیق بکنید بر این روایت. جزاکم الله خیر. تشکر میکنم از جناب مولانا عبدالقدوس دهقان که واقعا بحث علمی جالبی بود. اما اگر که حضرت حجت الاسلام شترمرغ متوجه بشن این بحثا رو، گرچه میدونم که این شاگردان آقای قزوینی بیشتر به دنبال خیانت و دروغ و تلبیس و فریب مردم هستن تا به دنبال بحث‌های علمی، ما ادامه این بحث رو انشاءالله در هفته آینده در خدمت شما بزرگواران خواهیم بود و کلیپ رو تا آخر انشاءالله پخش میکنیم و موارد دیگری هم هست که واقعا به قول حجت الاسلام شترمرغ واقعا خنده داره و انشاءالله با هم خواهیم خندید به عقل و منطق این آخوندهایی که واقعا با فریب و حیله و دروغ مردم رو 35 سال است که به اسارت گرفتن و فکر میکنن که سیدنا علی رضی الله تعالی عنه و اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از این چیزا خوشحال میشن. تا فرصت دیگر که باز هم با ادامه همین بحث 40 روایتی که ادعا کردن که صحیح و سند هست در اثبات مهدویت و دروغی که بعد از 1.5 سال اومدن دفاع بکنن از این قضیه و کلیپی که پخش کردن، هفته آینده انشاءالله در خدمتتون خواهیم بود. همه شما را به پروردگار متعال میسپارم. صلی الله علی سیدنا و حبیبنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جزاکم الله خیر.